Robert Kiyosaki, Padari Sarvatman, Padari Fakir, Serhonanda Tarin, Kitabı Dünya. Robert Kiyosaki, Aniktaras, Robert Toru Kiyosaki, 8 April 1947 در شتت گوایا به دنیا آمده است. او با چهارمین نسل یاپانی ها که به امریکا آمده بودند منصوب بود. پدرش رولف کیوساکی مدیری معارف گوایا بود و عنوان دکتری داشت. روبرت پس از ختم مکتب میانه به دانشگاه نیویورک داخل شده آن را ختم نمود و بعد به صف قوه های مسلح شتت های متحده امریکا رفته در جنگ ویتنام اشتراک کرده است. پس از این به کار تجارت سر کرد. سال 1977 اولین شرکت خود را تشکیل داد. روبرت کیوساکی تاجر و روشنفکر، اساسگذاری بازی های روی میزی جریان پولی، اساسگذاری شرکت آموزشی مولوی ریچ دایت و مؤلف کتاب های پدری ثروتمند پدری فقیر، سویقست ثروتمندان و باز چندین دیگر کتاب های زیاده می باشد. روبرت کیوساکی اساسا با کتاب پدری ثروتمند پدری فقیر که کتاب سرخواننده ترین رقم یک در همه دور زمان ها می باشد در جهان معلوم و مشهور گردید. این کتاب میلیون ها شخصان را در روی عالم مجبور آورد که فکر و عقیده آن را آید پول دیگر کنند. از روی تحلیل های آماری شرکت علمی تحلیلی نیلسون باکمن کتاب های سلسله پدری ثروتمند از 10 جای اول افتخاری همیشه 4 جای اول را آید فروش کتاب ها از سال 2001 تا سال 2008 اشغال کرده است. روبرت همیشه در برنامه های مشهور تلویزیونی شرکت های با نفوذ جهانی اشتراک و برآمد می کرد. وابسته به طرز فکرانی و عمل هایش مسئولیت های آید به مناسبت های پول و سرمایه گذاری که بعضا مخالف عقیده دیگران بود، روبرت همچون شخصی پر قدرت راستگوی و موفق معلوم و مشهوری روی عالم گردیده است. نقطه نظری وی به گفته های پیشینگان یعنی کار خوب یافتن، پول کار کردن و پول را جمع کردن بوده را او دیگر کرده، مقصد و ماهیتی پول را تماما دیگرگون نشان داد. سال 2006 روبرت با همراهی دونالد ترامپ یک جای کتابی برای چی ما میخواهیم که ثروتمند باشیم را نوشتند که این کتاب هم به قطار کتاب های سرخواننده ترین روی عالم داخل شد. روبرت در ژورنال تایمز زیر سرلوحه 10 سوال راهبری میکند. در آنجا وی به بسیار مسئله ها روشنی میاندازد و به سوال ها جواب میدهد. مخصوصا آید سرمایه گذاری و تاثیر ذهن مالیوی با آموزش و موفقیت مالیوی خیلی زیاد نوشته است. یکی کتاب های آخرینی نشر شده روبرت کیوساکی سویقصد ثروتمندان باشد در رژیم آنلاین نوشته شده بود که در آن 1.1 میلیون خوانندگان اشتراک کرده هم مؤلف آن گردیدند و این کتاب او را باز هم معلوم و مشهورتر گرداند. اگر عمومی کرده گوییم اکثریت کتاب های او در قطار بهترین کتاب های روی عالم جای گرفتن و از همه سرخواننده ترین کتاب های روی عالم می باشند. این موفقیت نه به هر کس دست می دهد.
در 47 سالگی روبرت کارکردن رو بس کرد، زیرا سرمایه گذاری هایش به وی فایده های کلان می آوردن. فقط از حساب سرمایه گذاری مالکیت غیر منقول هر ماه زیاده از 1,000,000 دلار درآمد می گرفت که به غیر از این باز چندین شرکت های کلان به وی کار می کردن. روبرت کیوساکی در حقیقت در دنیای تجارت صحیفه نوی را باز کرد، تبادلات نوی کرد، کتاب های زیاد آموزشی وی به چندین زبان های گوناگون عالم بارها نشر شدند. روبرت کیوساکی خود همیشه از پی آموختن است و دیگران را می آموزاند. این نشانه بلندی عالی همتی او و انسان کامل بودنش می باشد. این کتاب به پدران و مادران که استادان اساسی فرزندان می باشند بخشیده می شود. از مؤلف چطور کرده رحمت کلان گفتن ممکن. وقتی که و انسان های اصیل لی زیاده یک باره مینداری بیان کردنش خواهیم. البته در نوبت اول این کتاب مینداری صمیمی من و پدرانم که در حیات موفق و بابراری من سهم خیلی ضروری و ارزنده گذاشتند. همچنین به مادرم که به من محبت و صداقت را آموزانده است بخشیده می شود. البته رحمت می گویم و همه آنهایی که برای نوشتن این کتاب به من یاری عملی رساندند. از آن جمله به همسرم کیم که بیوه حیات من ناپوره می بود. کیم به من همسفری با وفای حیاتی و شریکی با اعتماد تجارتی گردید. به همسرم من حیات خود را تصور کرده نمی توانم. رحمت به پدر و مادر کیم ویمنی و بیل میرها که چونین دختری دانا و با عقل و عجایب را تربیه کرده به وای رساندن. من همچنین بلاری و لیزو کلارک رحمت می گویم برای دستگیری و دوستیشان. روف پارتا، این نوین، بابی دینفر، جو چینون برای مسیحیت های مفیدشان، جوک خاریسون، جنی تی، ریچارد ویرونیکا و دیگران برای طرفداری لایحه های من. روبرت کیوساکی در سرسخنی کتاب مشهور خود پدری ثروتمند، پدری فقیر چنین گفته است: من دو پدر داشتم، یکی از آنها ثروتمند، دیگری فقیر. یکی از آنها شخصی معلومات دار و عاقل و دانا بود و عنوان دکتری داشت و دانشگاه را که تعلیمات بکالوری 4 ساله را در 2 سال ختم کرده بود. پس از این تحصیل خود را در دانشگاه های بانفوذ استنفورد، چیکاگو و شمال غربی امریکا از حساب بودجه دوام داده است. اما پدری دیگرم باشد، حتی صنف 8 را هم خط نکرده نتوانسته بود. هر دویشان هم خیلی زیاد مهنت میکردن و آدمانی موفق بودن. هر دو پدرم هم در آمد خوب داشتن، اما یکیشان همیشه از مشکلات های پولی و مالی رنج میکشید، ولی پدر دیگرم دیگر باشد، یکی از ثروتمندترین شخصانی گواه شده بود. یکی از آنها در وقت مرگش با وصیت نامش 10,000,000 دلار برای آیلش و مبلغ های زیاده برای تشکیلات های خیریوی و کلیساها خیر کردن را وصیت کرده بود. پدر دیگرم باشد، قرض های پوره داده نشده اش مانده بود. هر دویشان هم شخصان دانا به حرمت بودند. هر دویشان هم به من مصلحت ها می دادند، ولی مصلحت هایشان از یک دیگر خیلی فرق می کرد. هر دویشان هم به دانش آموزی اعتبار اولین درجه می دادن، اما فنهای گوناگون را می پسندیدن. اگر من یک پدر می داشتم، من البته از روی گفتی وی عمل می کردم و یا
ممکن است که سخن او را رد میکردم. ولی من دو پدر داشتم. و البته من به نقطه نظرهای گوناگون یعنی گفتی پدر ثروتمند و گفتی پدر فقیرم شناس میشدم. من به جای آن که پندهای یکی از آن را قبول کنم من درباره پندهای هر دوشان فکر میکردم و پندها را مقایسه کرده تحلیل کرده پس برای خودم بهترینش را قبول میکردم. مشکلی اساسی من اون بود که هنوز پدری ثروتمندم ثروتمند نشده بود و پدری فقیرم هم هنوز فقیر نبود و هر دوشان مهنت سخت برای اهل آیلهشان میکردم. ولی آیدی پول فکرهای هر خیله داشتن. مثلا یکی از پدرهای میگفت دوستداری پول یا که محبت به پول این ریشه همه بدبختی هست. ولی پدر دیگرم باشد میگفت نداشتن پول این ریشه همه بدبختی هست. در بچگی در زیر تاثیر تربیه دو پدران بسیار هم به حرمت عذاب میکشیدم. من بسیار میخواستم که فرزند خوب باشم و سخنان آنها را بجا آورم. اما آنها مصلحت های سخن های هر خیله میگفتند. ضدیت های عقیده شان آید پول خیلی زیاد بود و من قرار دادم که خودم این مسئله را دیده برایم. من خیلی فکر میکردم که آنها چی گفتند و مقصدشان از این سخنهایشان چی بود. وقتی زیادم به این صرف میشد من از خودم میپرسیدم که چرا این پدرم به من چنین گفت و بعد سخنان پدر دیگرم را به یاد میآوردم. باز همین سوال را تکرار میکردم. البته خیلی آسان میبود که من به خود گویم که بله گپی وای حق است. من به گفتی وای راضی ام و یا اینکه پدری پیرم چی گفتنش را خودش نمیفهمد. اما مهر و محبتی که به آنها داشتم مرا مجبور میکرد که خودم مستقلانه فکر کرده خلاصه درکاری به خودم معقول را برارم. از حساب آن که من خودم تحلیل کرده خلاصه براری می نمودم و به این کار عادت کردم و از این حساب فایده کلان کردم. زیرا این نظر به فکر آنها را قبول نمودن خیلی بهتر بود. یکی از سببهای آن که ثروتمندان باز هم ثروتمندتر می شوند. فقیران باز هم فقیرتر می شوند و طبقه میانه اهالی از قرض خلاص شده نمی تواند. این از آن است که علم آید پول یعنی مضمون ماهیت پول در خانه به آنها آموزانده می شود. یعنی در خانه درباره پول وقتی که گفتگو می کنند دیگران بچه ها شناس می شوند. ولی این باید در مکتب آموزانده شود. در حقیقت باشد ما اساسا علم پول را از پدر و مادر خود می گیریم. پدر و مادر فقیر آید علم پول چی هم به فرزندش گفته می توانند. آنها فقط به همین طرح گفته می توانند که به مکتب رو خوب خوان، درس ها رو از خود کن. ممکن است که فرزندان مکتب رو با بهای اعلی ختم کنند، اما فکرانیشان خصوصا فکرانی مالیوی آنها از جهت فقیرانه می باشد. افسوس که در مکتب ها درس های آید مضمون و ماهیت پول داده نمی شود. استادان اساسا آید ترقیات کسبی و اکادمیوی درس می گویند ولی درباره پول و مالیات درسی درست نمی گویند. انا برای همین هم بانکیرهای کلان، عالمان، دکتران، اقتصادچیان که دانش بلند دارند در زندگی به مشکلات های مالیوی پولی روبرو می شوند. قرض کلان دولت شتات های متحده آمریکا از آن سبب است که سیاستمداران بلندپایه دولت و صاحب منصبان که خودشان معلومات درستی پولی مالی ندارند قرارهای نادرستی مالیوی میبرارند. امروز ها من فکر میکنم که بسر میلیون ها نفر نیازمندان کمک پولی های پولی مالی و طبی آینده چی میآید، حالتشان چی میشود اگر در فوندهای اجتماعی طبی مبلغ نرسد یا اینکه به آخر رسد. چخل میتواند دولت عمل کند. وقتی که معاملات های مالی پولی در خانه از طرف والدان
که خودشان فقیر گشتن آموزانده می شود. و برای من که دو پدر داشتم از هر دوشت و از هر دوشان آموختم، در مورد همه پند و مسئلیت های داده آنها اندیشه می کردم و بعدتر فهمیدم که چخیل فکر و عقیده انسان به حیات شخصیش تأثیر می رسند است. مثلا یک پدری من بارها می گفت من نمی توانم. پدری دیگرم باشد حتی به زبان آوری این سخنها را قطعی هم من می کرد و مجبور می کرد که من چنین گویم. من به خود این را مناسب نمی بینم. سخنی اولا شر و سخنی دویم پرسیش. سخنی اول شخص را باز می دارد ولی سخنی دویم باشد کس را به اندیشرانی می فرماید. همان پدری من که به قریبی سروزمند شد و من فهمانید که هر وقت سری کاره اگر شخص همین سخنی من نمی توانم را گفتن گیرد، مغزی سرش از کار می ماند. وی خیلی به مشقهای مغزی سر اعتباری جدی می داد. مغزی سر این کمپیوتری بسیار قدرتمند و توانا در روی زمین است، می گفت وی. وی همیشه گفتنی چنین سخنها را خیلی دوست می داشت. مغزی سری من روز از روز به قوت و توانا شده ایستاد. برای آنکه من آن را مشق کننده ایستادم، هر قدری که مغزی سرم به قوت و توانا شود، من هم می توانم پول زیادتر به دست آورم. این پدرم باوری داشت که به زبان آوردن همین جمله من نمی توانم این نشانه های تنبلی ذهنی می باشد. گرچنده که هر دو پدری من کار کنند هم، من پای بردم که وقتی که سخن آیدی معاملات های مالی پولی رود، یکی از پدرهایمون مغزی سرش را تمرین می دید. ولی دیگر پدرم باشد خود را به نادانی می زند. با گذشتن وقت وضعیت مالیوی یکی ازشان خیلی خوب شده رفت ولی از آن دیگر برعکس و مانند آن شخصی که به ورزشگاه رفته مشق بدن میکند و دیگری باشد در بالای دیوان نشسته بودند تماشا میکردن مانند شد. مشقهای درستی اعضای بدن را به قوت میکنند و عقل را نیز زیاد میکنند، یعنی مغز سر را قوت میبخشد که برای ثروتمند شوی مدد میرسد. طرز فکرانی و عملهای هر دو پدری من از همدیگر کلان فرق میکرد. از روی حساب یکی از پدرهای من ثروتمندان باید زیادتر اندوز سپرند تا که به طبقه های پایانی فقیران یاردم شود. پدری دویمم باشد میگفت که اندوز این جزا برای آنهایی که کار میکنند و مکافات برای آنهایی که هیچ چیز استحصال نمیکنند. یک پدرم میگفت خان دانش خوب گیرو با یکان شرکت خوب بکار دارو. پدر دویمم میگفت خان دانش خوب گیرو میتوانی یکان شرکت خوب را خریده گرفته صاحب شوی. یک پدرم میگفت که من ثروتمند نیستم، برای من این کار دشوار است زیرا که من فرزندان زیادی دارم و آنها را نگاه و بینی کردنم لازم. ولی پدر دیگرم میگفت من باید ثروتمند شوم زیرا که فرزندان زیاد دارم و آنها را تعلیم و تربیت دادنم ضرور است. یک پدرم در سری میزی خوراکخوری در باری پول و معامله ها سخن کردن را دوست می داشت. ولی پدر دیگرم سری میزی خوراکخوری آیدی این مسئله گپ زدن را من می کرد. یکی از پدرهایم می گفت با پول مناسبت احتیاطکارانه نما و بی خطری آن را فکر کن. دیگری می گفت تأمین بی خطری را باید یاد گرفته پول را اداره نمودن را کارفرمودن را باید آموزی. یکی از پدرهایم همین خیلی حساب می کرد که من باید چطور نوشتن ترجمه حال یعنی رزومه را یاد گیرم تا که من و خودم کار مناسب یافته توانم. دیگر پدرم با من طرز ساختن نقشی به قوت تجارتی مالیوی را نشان داد تا که من صاحب کار موفق شوم و به دیگران جای کار تشکیل دهم. تأثیر دو پدری به حرمت به من امکان داد که چطور فکرانی به حیات فکرانی انسان به حیات شخصیش تأثیر می رسانده است.
در حقیقت من فهمیدم که فکر و عقیده هر شخص به طرز زندگانیش تاثیر کلام میرسونده است. رویش آن را تشکیل میداده است. مثلا پدری فقیر من میگفت من هیچ وقت ثروتمند شده نمیتونم و این در حقیقت همین طور شد. اما پدری ثروتمندم که خودش را همیشه ثروتمند حساب میکرد میگفت من ثروتمندم و ثروتمندان این خل نمیکنند. حتی بعد مفلس شوی هم او خود را ثروتمند حساب میکرد و میگفت بین مفلس شوی و فقیری فرق کلانی است. مفلس شوی میآید و میرود ولی فقیری این دائمی است. باز پدری فقیرم میگفت من به پول دلگرمی ندارم، اهمیت نمیدیم. یا اینکه گپ و کار در پول نیست. اما پدری ثروتمندم میگفت که پول این قوت، این قدرت، این حکمرانی است. قوه فکر و تفکر ما به انتهاست. هیچ کس نمیتواند اندازه آن را حساب کند، بها دهد. اما از سن جوانی هم فهمیدم که چخل به فکر و عقیده ها سخن ها اعتبار جدی دادن شرط و ضرور می باشد. من پی بردم که سبب کمبغلی پدری فقیرم این از حساب کم بودن مقدار درآمدش نبوده، حالا که درآمدی کلانی داشت، بلکه اساسا حساب طرز فکرانی و طرز عملهایش در زندگی بودم. من که دو پدر داشتم، از خوردی هم حرکت میکردم، خیلی فکر کرده به خود کدامین فکر و عقیده های آنها را برای زندگی آینده خود بگیرم. هر دوی پدرهایم هم برای دانش آموزی من راضی بودند، ولی فکر و عقیده هایشان آیدی مقصدی چرا آموختن گناگون بودند. یک پدرم میخواست که من نقص خونم، معلومات عالی گیرم، کاری خوبی یابم و ماهانه خوب گیرم و زندگی خود را یابم. وای میخواست که من ادوکات، محاسب یا منیجر شوم. پدری دیگرم باشد مصلحت میداد که من باید نقص خوندن و ثروتمند شدن را آموزم، معاملات پولی را یاد گیرم و همین خیر کنم که پول برای من کار کند. بارها این پدرم تکرار میکرد من برای پول شده کار نمیکنم، بلکه پول برای من کار میکنم. در سن 9 سالگی من قرار قطعی قبول کردم که از روی گفتی پدری ثروتمندم عمل خواهم کرد و آیدی پول و مناسبت های مالیوی پولی از او آموختنی شدم. با وجود آن که پدری خودم که عنوان های بلند دانشمند بودنش، من مصلحت های پدری ثروتمندم را قبول نمودم و از گفتی پدری فقیرم سرکشی نمودم. بعد از آن که من قرار دادم که با مصلحت هایی که گوش کنم، آموزش من آیدی معاملات های پولی و مالیوی آغاز گردم. پدری ثروتمندم من را 30 سال آموزانی تا وقتی که من 39 ساله شدم. این آموزش تا همون دوره دوام کرد که پدرم فهمید که من همه آن چیزهایی را که برای من می آموزندم من از خود نمودم، زیرا اولها بعضی چیزها را درست سرفه نمی رفتم. ولی بعد آموزش های زیاد، تجربه های زیاد، پر را از عهده آنها می برآمدگی شدم. پول این یکی از شکل های قدرت و توانایی است، ولی معلومات پولی و مالیوی این از آن هم پر قوت و تواناتر می باشد. پول می آید و می رود، ولی وقتی که با شما طرز درست استفاده بردن آن را، کار برد فرمودن آن را یاد گیرید، پس شما می توانید پول را اداره نمایید و ثروتمند شوید. تنها اندیشه و فکر و عقیده های مثبت کم است، چون که اکثر آدمان از مکتب و مرکز های آموزشی آیدی کار پول یکان خیل دانش نمی گرند. انا برای همین هم خودشان بجای پول کار کردن می گرند. وقتی که من به آموزش سر کردم 9 ساله بودم و پدری ثروتمندم به من خیلی ساده و عادی و آسان کرده می آموزوید. اساسا همه آنچه که پدری ثروتمندم به من طول 30 سال آموزانده بود به 6 درس اساسی جدا کرده شده بود. در این کتاب من حرکت کردم که چون پدری ثروتمندم که یک وقتها به من همین خیل ساده و آسان فهمانده بود، عیناً همین خیل به شما گفته گذارم. در آنها جواب به سوال ها
نشاندادهای راههای عمومی یعنی همچون راهنمای با شما و بر فرزندانتان برای ثروتمند شدنتان مدد میکنند. نوابسته از آن که در این جهان معاصری ناآرام و زود تغییر یابنده چی حادثه‌ای که روی ندهد هم این مسئلات های من و شمایان راه نشان میدهد و همچون راهنمای خدمت خواهد کرد. درسی که من از شعر رابرت فروست گرفتم. رابرت فروست این شاعری دوست داشتد ای من می باشد. با من بسیار شعرهای وی معقولان. ولی در بینشان یک شعری هست که خیلی هم من اون را بسیار هم دوست می دارم. من از اون چی که در شعر آموزنده گفته شده است قریب هر روز استفاده می برم. نام شعر راهی دیگر. مضمون مختصر شعر چنین است: تیرماه در سر دوراهی جنگل می ایستادم و فکر می کردم که با کدام راهش رفتن لازم است. من که دو حصه شده نمی توانستم و باید قرار کنم یکی اش را انتخاب کنم و از پی آن شوم که باید با کدامش راه سپار شوم. من راهی طرف راست را انتخاب کردم و کمی راه گشته ایستادم. در میانی آن راست ایستادم. این راهی بود که هنوز با آن کسی نرفته بود. من با همون راه رفتم. ممکن دیگر اصلا با این سری دوراها بر نگردم و من قرار دادم که با همون راهی طرف راست رفتم میگرم و روانه شدم و همین انتخاب همه زندگی و تقدیر آینده مرا حل کرد. من آیدی این شعر بسیار فکر میکنم. قرار قبول نموده من آیدی گم گوش نکردنی مسئلیت ها و فکر های پدری معلومات عالی‌دار و دانشمندم را آیدی پول عموما نگرفتم. البته این خیلی دردناک و علم‌آور میباشد ولی محض انا همین قرار قبول کرده اساس زندگی آینده من را معین نمود. بابی یکم، ثروتمندان برای پول کار نمی کنم. کمبغلان و میانحالان برای پول کار می کنم. ثروتمندان پول را مجبور می کنم تا که برای آنها کار کنم. پدر جان به من بگو چگونه من ثروتمند شوم؟ پرسیدم من باری از پدرم. پدرم روزنامه بیگاهی روزی را به یک طرف گذاشت و گفت: پسرم برای چی تو میخوایی که ثروتمند شوی؟ من جواب دادم: امروز مادر جیمی ماشین نوی خود را که کدیلک بود با آن آمده اهل آیلش را روزهای استراحت به حوالی ساحل بحرشان میبرده است. جیمی سه نفر دوستانش را همسنفان ما را به خود همراه گرفت اما منو مالک را تکلیف نکرد و ما فهماندن که سببی ما را نگرفتنشان آن بود است که ما فرزندان آدمان فقیریم. همین گپ راست است؟ باور نکرده پرسید پدرم. ها راست، غمگینانه جواب دادم من. پدرم خاموشانه سرش را جنباند و عینکش را از نو به چشمانش ماند و به روزنامه‌خوانی سر کرد. من راست دادم معطل آن بودم که وی به من چی جواب میدهد. سال 1956 من 9 ساله بودم. همین خیلی شد که من به مکتب با فرزندان شخصان ثروتمند همراه می رفتم. شهرچه ما در قریبی زمین های نیشکر جای گرفته بود. مدیران کارخانه های شکربراری، ثروتمندان شهر، همچنین طبیب ها، بانکیر ها، فرزندانشان را از سنف یکم تا به ششم به این مکتب می دادن. بعدی ختم سنف 6 آنها فرزندانشان را گرفته به مکتب های شخصی می دادن. بنابر آنکه ما با ثروتمندان در یک تنکوچه استقامت می کردیم مرا هم به همین مکتب در آورده مانده بودم. اگر خانه ما در دیگر جای می بود ممکن من هم
به مکتبی به خودم مانند ها می رفتم. پس از ختم سنف شش هم من و هم دیگر بچگان در همین مکتبی دولتی خواندن را دوام دادیم. برای مایان و مکتب های خصوصی راه نبود و حاضر من منتظری جوابی پدرم بودم. در آخر پدرم روزنامه را یک طرف ماند و به فکر و خیال بند شده بود. پس از همه خاموش استادن پدرم آرامانه به گپ سر کرد. پسرم خیر اگر تو خواهی که ثروتمند شوی باید اول چطور پول پیدا کردن را یاد گیری. پدر جان چطور پول پیدا کردن ممکن؟ پرسیدم من. خودت نقص فکر کن. تبسم کرده گفت پدرم. این معنای آن را داشت که از این زیادتر تو از من چیزی نپرس و من هم گفته نمیتونم. یا اینکه من جواب این سوال را نمیدونم. انا برای همین هم برای من معما نساز. شرکتی یک جایی اولین. صبح روز دیگر من همین این گفتگوی با پدرم کرده را من به دوستم مایک گفتم. باید قید کنم که هر دوی ما یعنی من و مایک شاگردانی کمبغل در این مکتب بودیم. مایک هم چون من در وقتی تقسیم کوچه ها برای مکتب روی با امری تقدیر به همین مکتب نامنویس شده بود. در حقیقت باشد آنقدر هم کمبغل نبودیم ولی این همین خیلی به نظر ما می نمود. زیرا همه بچه های باقی مانده دست پوشک های بیسبال نو و لسپیت های نو داشتن. عموما همه چیزشان نو بود. پدر و مادرمان به ما همه چیزی ضروری را مهیا کرده بودن. خوراک، سر و لباس، خانه، انا همش همین. پدرم هر وقت می گفت اگر دلی تو یگان چی خواهد تو باید کار کنی. دلی ما بسیار چیزها را می خواست ولی من این 9 ساله را کی به کار می گرفت؟ خب چیکار کردم ما پول پیدا کردن ما ممکن؟ پرسید مایک. نمی دونم گفتم من. آیا با من شریک تجارتی شدن می خواهی؟ پرسیدم من از وای. وای راضی شد و با همین خیل. روز شنبه صبح مایک اولین شریک کاری تجارتی من گردید. ما تمامی صبح فکر کرده نقشه ها می ساختیم که چطور پول پیدا کنیم. راه پولیابی را یابیم. بعضن ما هم مکتب های بای خود را که در خانه جیمی ساحل بحر استراحت میکردن و خاطر میاوردن. با ما خیلی علم میکرد. انا همین علم با ما فایده آورد. زیرا انا همین چیز ما را وادار کرد که راه های ثروتمند شوی را فکر کنیم و جویم. در آخر پس از نصف روزی در سر ما فکر های جالب پیدا شدن گرفتن و یک لایحه را مایک کدام وقت در یک کتاب خوانده بوده است گفته دا ما بخورسندی به همدیگر نگریسته قناعتمند شدیم. انا همین طور ما شریکان بیزنسی تجارتی خود را یک جای سر کردیم. ما یک جای چند هفته بدری همسایه ها و شناس های ما رفته از آنها خواهش می نمودیم که قطعه های خالی شده خمیره های دندانشویک را نپرتویند و به ما دهند. کلان سالان اول حیران می شدند. بعضن با تبسم راضی می شدند. بعضی ها از ما می پرسیدند که این قطعه ها شما برای چی لازمند؟ آنها را شما چیکار می کنید؟ ولی ما به آنها جواب می دادیم که این را ما گفته نمی توانیم. زیرا این سیر تجارتی ماست. ما برای انبار خود جای را در کنار ماشین جامشویی همون جایگی تشکیل نمودیم و از این مادرم خواتر کشید. در قطعه کارتونی که پیش در آن قیلی کتچوب نگاه داشته می شد ما همه قطعه های جمع شده خود را قطعه های خالی دندانشویی را جمع می نمودیم. آخرش صبر مادرمون لبریز شد و از دیدن قطعه های افلاس و پچخی دندانشویی ما را دید. این ما را دیده دلتنگ شده گفت شمایان چیکار کرده استاده؟ بس کنید. از این سری تجارتی گفتن را
نفهمید تیستر همش رو گیره دو اینجا رو توزه کردن لازم اگر این کار رو نکنید من خودم همه اینها رو با پرتو میپرتویم ما با مایک از مادرم التماس و التجا کردیم که با قریبی ذخیره ما زیادتر میشود و ما کار خود را سر میکنیم ما با مادرم فهموندیم که چند همسایه ما باید با قریبی با ما قطعه های خمیری دندانشویی که خالی شده شان را باید دهند مادرم راضی شده با ما باز یک هفته دیگر مهلت داد ما مجبور شدیم مهلت استثنایی محصولات را تیزانیم علاقه شرکت نو تشکیل شده از مادرم آگاهی گرفته بود مایک برای به خانه همسایه ها برای تیزاندن کار رفته با آنها آیدی فایده تست دندان شستن گفته می آمد من برای وصل نمودن خط استثنایی سر کردم روز پدرم همراه یک دوستش به خانه همان آمد من که راهی گراج را بند نموده بودم پدرم ماشینش را در نزدیکی درآمدگاه نگاه داشته آهسته آهسته به نزد ما آمد تمام گرد و اطراف از خاکه سبز سفید پر شده بود نزدیک آمده آنها ما را دیدن که در دیگ پولادین ما در بالای آتش می جوشد در داخلش قطعه های خالی شده خمیری دندانشویک بود همان دوره ها همه قطعه های دندانشویک اساسا از سرب یعنی از قرقاشیم ساخته می شدن در خلطه ها ما گچ گرفته آورده بودیم تا که از آن قالب سازیم من به احتیاطی کرده یک خلطه گچ را به پایم زدم و همه جا سبز سفید گشته بود پدرم با دوستش به کارهای کردستادی ما نظر کرده می استاد احتیاط شوید گفت پدرم من سر جان بوندم ما کار ما را به آخر رسانده به پدرم تبسم کردیم شما چیکار کرده استادید بچه ها پرسید پدرم تبسم کنم ما همان کاری که شما گفته بودید همان را سر کرده کرده استادیم ما میخواهیم پولدار شویم ها ما شریکان تجارتی میباشیم گفت مایک در این قالب های گچی چی هست پرسید پدرم احتیاط کنید باید این دفعه چیزی خوبی شود من با بالغچی خردکک جای پیوست شوی قالب را جدا کردم از قالب تنگه قرقاشیمین افتاد ای خدایا بلند گفت پدرم پس شمایان از قرقاشیم تنگه پول ساخته شدید انیق ما پول تیار کرده شدیم گفت مایک چه خیلی که شما گفته بودید که دوستی پدرم خنده کرد پدرم هم سر جنبانده تبسم کردم در پیش آنها ما دو نفر پسر بچه های 9 ساله که از کار خود بسیار قناعتمند بودیم سر و رویمان سر کرده تا پوره همه سر لباسی تنمان هم پوره سب سفید شده بود می سادیم پدرم به ما فرمود که همه کار ما را مانیم و همراهش به یک طرف حولی رفته نشینیم. پدرم به ما پول قلبکی را برای ساختنش کار غیر قانونی بودنش را فهمانیده داد. آرزوهای ما برباد رفت. شما میگوید که این غیر قانونی است. پرسید مایک با آوازی لرزان. بگذار بازی کند. گفت دوستی پدرم ممکن است که این بچه ها استعداد خوبی مادرزادی داشته باشند. پدرم گفت ها در حقیقت این غیر قانونی ولی شمایان بچه ها مهارت و دانش چی خود را نشان داده باید از پای کاری درست شوید فکرانیتون عقلانه همین طور دوام کنید من به شمایان فخر میکنم ما با مرد قریب 20 دقیقه نامیدانه به جای ما نشسته موندیم و بعد از جای برخواسته به تازه کردن جای کارمون سر کردیم استحصالات در روز کشاده شویش از نو محکم کرده شد وقتی خاکه های ریخته شده را پاک کردن من به مایک گفتم حقیقتا جیمی با رفیقانش حق بودن ما کمبغلیم پدرم رفته ایستاده بود و وای به ما گفت شمایان بچه ها اگر تسلیم شوید آنگاه در حقیقت فقیر می شوید شمایان بچه های خوبید آفرین که عقلا به یک کار سر کردید بسیار آدم ها می گویند و آرزوی خیال می کنند که به وای شوند ولی از پیش نمی شوند شمایان باشید به این راه علاقه قدم گذاشتید تکرار میکنم من به شمایان فخر میکنم در یک جای نیستید مبارزه برید پیش روید ما با مایک خاموشانه میستادیم شنیدن این سخنها خیلی خوب بود خوب و خوش بودن
اما چیکار کردنم رو نمیدونستیم. من پرسیدم که پدر جان برای چی شما ثروتمند نیستید؟ برای اون که من معلم شدنی بودم. معلمان اویدی پولدارشوی فکر نمیکنن. با آنها تعلیم دادن آموزوندن معقولتر است. من بسیار میخواهم که به شما یاری دهم، ولی در حقیقت خودم چیزی اویدی مثلا نمیدونم. چطور پولدار شدن را انیق گفت پدرم. ثروتمند میشوم. راه های انیقی ثروتمند شوی را انیق نمیدونم گفت پدرم. ما با مایک از نو به تازه کردن سر کردیم. میدونید اگر حقیقتاً پولدار شدنی باشید از من نپرسید و بهتر است نزد پدری مایک روید. با نزد پدری من حیران شده پرسید مایک. ها با نزد پدری تو جواب داد پدری من تبسم کنم. ما با پدرت یک بانکر شناس داریم و پدری تو را بسیار هم تعریف و تفسیش میکنند که راه های پولیابی و پول کار کردن را خیلی خوب میدونسته است. همین پدری من باز حیران شده مایک پوسید. پس چرا ما یکان ماشینی خوب و خانه کلان نداریم؟ مانند پدرانی هم مکتب های ثروتمندمان. ماشینی خوب و حوالی کلان زیبا این نشانه ثروتمندی و یا اینکه این راهی پولیابی را میدونستگی نمی باشد؟ جواب داد پدرم. پدری جیمی در پلانتاسیون نیشکر کار میکند و از من خیلی کم فرق میکند و به شرکت کار میکند. من باشم با دولت شرکتش با وی ماشین خریده داده است و در باره این شرکتش مسئله های مالیوی جدی بسیار ساده است و قریب ممکن است هیچ چیزی پدر جیمی نمیموند. حالش خراب میشود. اما پدری تو مایک این خیلی نیست. به فکرم وی امپیری خودش رو ساخته ساده است و به نظرم بعد چند سال پدر از ثروتمند خیلی بزرگ میشود. مرا هیجان زیر کرد و ما با قوت نه به تازه کردن جای های افلاس نمودی خودمان سر کردیم و یک بارا اویدی چطور کرده با کدام راه و کی با پدری مایک واخوردن را محاکمه نمودیم. دشواری مثلا اون بود که پدری مایک خیلی دیر به خانه برمیگشت و خیلی بسیار کار میکرد و صاحب شرکت ساختمانی بود و انبارهای داشت. یک تا دکانها و سه طرفخانه داشت. انا با سبب همون طرفخانه ها و خیلی دیر از کار برمیگشت. بعد اینکه ما تازه کرده شدیم مایک با اوتوبوس سوار شد به خانه شون رفت و وعده کرد که راهش را یافته خودی همین شب البته با پدرش گفتگو میکند و خواهش میکند که به ما چطور ثروتمند شوی را پول یافتن را آموزاند. از نتیجه گفتگو مایک وعده داد که البته به من زنگ میزند. حتی اگر خیلی دیر شود هم من باید انتظار میشوم. تلفن ما ساعت 8:30 زنگ زد. خب گفتم من با گوشک تلفن شنبه آینده و گوشک را با جایش گذاشتم. پدری مایک برای با ما واخوردن و صحبت کردن روزگی داده است. همین طرز روز شنبه ساعت 7:30 با اوتوبوسی که به طرف خانه دوستم میرفت نشستم و به خانه آنها روانه گشتم. درس ها سر شدند. من و مایک با پدری وای ساعت 8 واخوردیم. وای خیلی سرکار بود و بند بود و زیاده از یک ساعت است که کار میکرد. وقتی که من به خانه خیلی عادی ولی خیلی تازه و آزاده آنها آمدم با اوتوماشین پیکاپ سرداری ساختمان ها علکه کار را اجرا کرده رفته ایستاده بود. مایک مرا پیشواز گرفت. پدرم با تلفن صحبت کرد ایستاده است و فرمود که با ما باید او را در طرف پس خانه انتظار شویم. گفت مایک. من به خانه در آمده بالای تخت فرشی فرسوده که غیچی راست میزد روانه شدم. فرش خانه کهنه باشد هم ولی خیلی تازه آزاده بود. ما با راه روی تنگی که در آمدگاه بود و با آنجا میبل های کهنه میز و کرسی ها مانده شده بود، در روی دیوان دو زن نشسته بودند که از مادری من کلانسالتر بودند. در مقابل آنها در آن طرف یک مرد
با لباسهای کاری می نشست. سر و لباسش خیلی آراسته بود و تقریبا از پدر من 10 سال کلانتر می نمود و 45 ساله بر این می نمود. همه آنها با ما تبسم کردند وقتی که ما از نزدشان می گذشتیم و به خانه عاقب رفته ایستاده بودیم. من هم شرمگینانه به آنها تبسم کرده ماندم. اینها کیها هستند؟ پرسیدم. من. اینها کارگران پدرم هم. گفت مایک. این مردها مدیران انبارها می باشند. زنها باشند. طربخانه ها را اداره می کنند. اما اون شخصی که وقتی آمدن تو به ماشین رفت به ساختمان راه مشغول است. باز یک نفر دیگر که خانه سازی می کند تا آمدن تو علکه آمده رفته بود. آیا هر روز همین خیل است؟ حیران شده پرسیدم من. نه همه وقت ولی اکثرا همین خیل. همین خیل می شود. گفت خندیده. به نزد من نشسته مایک. می دانی من از پدرم پرسیدم که آیا وای و ما چه خیل پول کار کردن رو یاد می دهد؟ گفت مایک. خیلی پدرت چی گفت؟ گفتم من پرسیدم من. اول وای به من نگاه عجایب کرد و بعد گفت که برای شمایان یک پیشنهاد است. همین طور. تو میدونی که این چه خیلی پیشنهاد باشد؟ پرسیدم من. نه وای حال نه ولی وای ما حاضر پیشنهاد رو میفهمیم. یک باره در کشاده شد و از در پدری مایک نمایان شد. ما از جایمون برخستیم. کنی بچه ها شما تیارید؟ پرسید پدری مایک و کرسی رو گفته و پهلوی ما نشست. ما با اشاره سر راضی بودن من را نشان دادیم. پدر مایک یک شخصی کلانجوسه بود که قدش از 180 سانتیمتر بالاتر و وزنش هم 90 کیلوگرم زیادتر بود. پدر من کمتر بلندتر ولی وزنش برابر بود. ولی از پدر مایک 5 سال کلانسالتر بود. آنها کمی به هم مانندی هم داشتند. گرچنده که فرقیت های قومی نیز داشته باشم. مایک گفت که شمایان راهی پولکار کنی را آموختن میخواستید. همین طرف روبرت. من با سرجنبانی بله گفتم. این خیلی باشد میدانید. من به شما چی پیشنهاد میکنم؟ من شمایان را میاموزنم. ولی نه اون طوره که در مکتب به شما میاموزنم. من شما را میاموزنم. به شرطی که اگر شمایان برای من کار کنید. ولی اگر کار نکنید آنگاه من نمی آموزنم. من به شمایان تستر می آموزنم. اگر شما کار کنید ولی اگر شما یعنی چون در مکتب فقط نشسته گوش کنید این فقط به من بیهوده وقت گذرانی می شود. فهمو؟ انا همین است پیشنهاد من. خواهید راضی شوید خواهید نگوید. ممکن باشد من سوال دارم. گفتم من. نه. خواهید راضی شوید نخواهید نه. گفت پدر مایک. من کارو باری زیاده دارم و وقتی بیکاره ندارم. اگر شمایان تیز و تجلی قرار قبول کرده نتوانید پس شمایان هرگز هر چند حرکت کنید هم هرگز پول کار کنید را آموخته نمیتوانید. فرصت مناسب پیدا میشود و گم میشود. اگر شما تیز قرار قبول کنید این خوب است. من حاضر به شما امکانیت پیدا شده است که شما آن را کافته گشته بودید. آموختن را آغاز میکنیم یا اینکه با بعد 10 ثانیه با آخر میرسونیم. من راضی گفتم. من هم راضی. گفت مایک. خوب گفت پدری مایک. بعد 10 دقیقه خانم مارتین میآید. بعد از اون که من با وای گفتگو کنم بعد شما رو همراه گرفته به دکان رفته به کار سر میکنید. من به شمایان به هر یک ساعت کارتون 10 سنتی پول میدم و شمایان هر شنبه 3 ساعتی کار میکنید. اما من امروز بازی بیسبال دارم. خطاب نکردم من. خواهید راضی شوید نخواهید نگ. این دفعه وای سختر کرده. گفت پدری مایک. من راضی گفتم من. قطعی قرار دادم که بازی نکنم و کار کنم و آموزم. 30 سنت. ساعت 9 همان پگاهی روز ما با خانم مارتین بکار سر کردیم. وای زنی مهربان و با صبر و تحمل بود. وای همیشه به ما میگفت که من و مایک با وای پسرانش رو به خاطرش میاریم که آنها کلان شده از پیشش کایها رفته بودند
راستی گپ با برابری مهربانی است و حرکت میکرد که بمان همیشه کار یافته داده استد. دوامی 3 ساعت ما همه بانکه ها را از رفها گشته تازه میکردیم. باز بجایش را میموندیم. این بسیار هم کار دلگیر کننده بود. پدری مایک که من اون شخص را پدری سروتمند مینامم 9 عدد همین خیلی دکانهای خودخدمت رسانی داشت. این دکانها با ایستگاه های نقلیاتی که کلانش داشت که در آنها همیشه سودا بود. در گوایه هنوز کندنسیونرها نبودند و درهای دکانها از سبب گرمی همیشه کشاده مانده بودند، پوشیده نمیشدند. از همین سبب هم همیشه گرد و چنگ به دکانها میدر آمد و برای من و مایک کار همه وقت زیاد بود. 3 هفته بالای هم ما 3 ساعتی کار کردیم. قریبی های نصف روزی کار رو میشدیم و به ما 30 سنتی رو میدادن. این سال 1956 بود و به من 9 ساله این مبلغ کلان بود که حتی مجله کودکانه 10 سنتی میستد و من مزد کارم رو برای خریدن همین خیلی مجله ها صرف مینمودم. میانه های هفته 4 به کار روی من قریب بود که کار رو بس کنم، زیرا من برای کار کردن راضی بودم و به شرطی که پدر مایک به ما راه پولکار کنی رو اگر آموزونم. اکنون همچون غلام برای 10 سنتی کار میکردم و دیگر یکان بار من به من پدر مایک رو عموما ندیدم. من میروم، گفتم به مایک در وقتش در وقتی تنفس نصف روزی و مایک تبسم میکرد. چی جای خنده آورش هست؟ با غضب پرسیدم من از وی. پدرم این را پیشکی به من گفته بود. وی گفت که اگر تو از کار رفتنی شوی باید با پدرم واخوری. چی مگر وی انتظار بود که این کار کی به دل من زند؟ گفتم من. با فکرم ها، گفت مایک. پدری من مانند دیگر پدران نه. وی تماما دیگر خیر. وی مانند پدر تو نمی آموزاند. پدری من بسیار وقت خاموش میگردد و یا خیلی کم سخن میکند. تو شنبه صبر کن. من با پدرم میگویم که تو با صحبت آماده شده ای. تو میگوی که این همه ساخته بود. نه، ساخته نبود، ولی به همین مانند. روز شنبه پدرم با تو میفهموند همه اش را. نوبت روز شنبه من برای صحبت تیار بودم. حتی پدری خودم از این کار کمتر حیران بود. پدری حقیقی من که من او را پدری کمبغل می نامم حساب میکرد که پدری سروتمندم قانون استفاده برای مهنت کودکان را بچگان را پایمال کرده است و باید به این رفتارش در نزد قانون جواب دهد. پدرم به من مصلحت داد که من باید منفعت خود را حمایه کرده برای 1 ساعت 25 سنتی طلب کنم. اگر روزی نشود از بحری کار برو، می گفت پدرم. چی لازم با تو همین کاری لعنتی، می گفت پدرم. ساعت 8 روز شنبه من به خانه مایک آمدم. در را به من پدری مایک گشود و گفت در همین جا بشین و منتظر نوبت باش و به حجره کاریش در آمده رفت. مایک در هیچ جای نمی نمود. من به پهلوی همان 2 زنی که دفعه گذشته آنها را دیده بودم گذشته نشستم. 45 دقیقه گذشت. بسیار دلتنگ می شدم. هر دو این زنها کارشان را بود کرده برآمده رفتن. باز یک مردی کلانسال آمد و اونیز قریب 20 دقیقه صحبت کرده برآمده رفت. خانه خالی بود و این صبح با صفای گوایه من در قبولگاه نیمتاریک نشستم تا که با شخصی که مهنت بچه ها را استثمار میکند صحبت کنم. من میشوندم که اوچکل با تلفن گپ میزند، راه میگردد، ولی مرا به خاطرش نمیارد. خواستم خیزم و از اینجا روم، ولی کدام یک قوه مرا باز می داشت. در آخر بعد 15 دقیقه دیگر بعد انتظاری زیاد رسو ساعت 9 پدری سروتمند از حجره برآمد و به اشاره مرا به حجره کاریش دعوت کرد. از روی فهمیش من تو می خواهی که معاشت را زیاد کنم یا اینکه از کار می روی؟ همین خیل پرسید وای. شما یک قسمی شرطنامه را اجرا نکرده استادید، گفتم من. قریب که گیریه کنم.
برای بحث کردن با شخص کلان سال برای بچه 9 ساله خیلی دشوار بود. شما گفته بودید که ما رو میاموزونید اگر ما با شما کار کنیم. من با شما برای شما کار کردم، کاری بسیار کردم. من حتی از بیسبال دست کشیدم، اما شما چیزی رو نامزونده استوید. بیهوده هم شما رو همه هیلگر نمیگفتم. شما بسیار هم خصیص هستید. شما درباره پول بسیار فکر میکنید و لیک درباره آنهایی که با شما کار میکنن فکر نمیکنید. مرا منتظر میکنید و همه کار حرمت نمیکنم. کمی هم باشد ما رو حرمت نمیکنید، ولی من بچه خورسال هستم و به مناسبتی بهتر لایقتر و سزاوارتر میباشم. پدر زرمندمن تگی منهش رو داشته به من نگاه کرده گفت: بد نه، کمتر از یه ما شد و تو هم چونین بسیار و مانند بسیار کارمندان ما سخن میکردگی شده ای. چی گفتم من؟ من فکر کردم که شما ما رو میاموزونید، ولی شما ما رو پرسکاو کرده عذاب دادستادید. این بیرحمیست. پدر سروتمندم آرامانه گفت: من تو رو آموزونده استادم. و من چی آموزونده استادید؟ هیچ چیز. خشمگینانه گفتم من: از همان روزی که من با یک موزی ناچیز کار میکردم، شما اقلا یک بار گگان مراتبه و من وان خوردید. 10 سنت به 1 ساعت. من باید و جایهای لازمه شکایت میکردم. آخر قانون آیدی مهنت بچه های خورسال وجود دارد. پدری من برای دولت کار میکند. اوها، گفت پدری سروتمندم، تو اکنون مثل همان کارکنانی من که من از کار راندم یا که خودشان رفتن گم میزدی، گم زد استادی. خب شما با من چی میخواهید گوید؟ دوام دادم من. کمی جرأت کرد پیدا نموده. شما مرا فریب دادید. من برای شما کار کردم، ولی شما هیچ چیز رو نامزوندید. تو از کجا میدانی که من به تو هیچ چیز رو نامزوندم؟ پرسید وای. آخر شما یگان مراتبه با من گفتگو نکردید. کو من 3 هفته است که کار میکنم، ولی چیزی نامزوندید که کو این معلوم. از روی گفتی تو برای آموزوندن باید با شخص گفتگو کردن لازم، یا بگوشی وای لکسی خوندن لازم؟ پرسید پدری سروتمند. ها البته، گفتم من. این خیلی آموختن فقط در مکتب ها می شود. تبسم کرده گفت وای، اما حیات زندگی دیگر خیلی می آموزاند. در این معلوم آخری معلوم است زندگی استادی از همه بهترین است. وای برای سخنگویی بیوده وقت صرف نمی کند. وای تو رو می کوبد، بعضن از یک طرف بعضن از طرف دیگر. هر یک ضربه آن می فهماند که زندگی زندگی می گوید. بیدار شو، چشمانت رو کشو می گوید. من می خواهم که تو چیزی رو آموزی. من از فکر گذراندم چی ها گفته استاد است. اگر زندگی به من ضربه زند پس وای به من گب زد استاد است. مگر من باوری داشتم که اکنون کار رو می پرتویم. من با شخص گب زد استادم که گویا عقلش کم باشد یا و او رو گویا تبوبت باید کرد. پدری سروتمند دوام داد: اگر تو درس زندگی را خوب از خود کنی، حیات تو زیبا می گردد. ولی اگر از خود کرده نتوانی، زندگی تو را ضربه های نو به نو زدن می گرد. آدمان اساسا یا به تقدیر تم می دهند و یا اینکه مبارزه می برند. ولی بعضی ها با سردارهایشان و کارش با کارهایشان با شوهرانشان یا با زوجه هایشان جنگ و جدال میکنند. آنها فهمیده نمیتوانند که آنها را زندگی ضربه زد استاد است. نه اینکه شخصانی علایده. من از این سخنها قریب که هیچ چیز را نفهمیدم. زندگی همه را ضربه میزند. بعضی ها تسلیم میشوند، بعضی دیگران باشند مبارزه میبرند و پیش میروند و فقط به کمی میسر میشود که درس زندگی را درست از خود کند و پیش رود. همین خیلی شخصان از ضربه های زندگی خورسند می شوند. هر یک ضربه نوبتی این آموختنی باز یک درس حیاتی می باشد. آنها می آمزند و پیش می روند. بسیاری ها تسلیم می شوند. بعضی ها چون تو مبارزه می برند. پدر سروتمند از جاش برخاست و تیریزه را پوشید و گفت: اگر تو همین درس را خیلی خوب از خود کنی، آنگاه همچون شخصی عاقل و دانا، ثروتمند و موفق و بابرار
سازنده و خوشبخت میگردی. اگر نیوی اومخته نتوانی، پس یک عمر تو از خودت، از کارت، از ماهانت یا که از سردارت ناریزی و نالان مانده میگری. تو همه اون منتظری یکان معجزه که گنج یابی و همه مشکلات های مالوی تو حل میکنه، امید بسته گشتن میگری. پدری سروتمن با من نگاه کرده، فهمیدنی خواست که من آیا سخنهای او را گوش داده استادم. نگاه های ما با هم برخوردم. این نگاه ها فکرهای ما را به یکدیگر معلوم میکردم. یک بار من مضمون و مفهوم های سخنهای او را پی بردم و نگاهم را به دیگر طرف بردم. من درستی سخنهای او را فهمیدم. من او را گناهکار میکردم و در حقیقت میخواستم که مرا آموزاند. من مبارزه میبردم. پدری ثروتمندم میگفت اگر تو هر دفعه با فشارهای زندگی تاب نآوری، تو مغلوب میشوی و یا مانند شخصانی که میآیند و از خطر دورتر آهسته آهسته میگردند و با امید یگان معجزه میروند که این معجزه عموما هیچگاه نمیشود و بعد همچو پیرمردی دلگیر کننده از دنیا میروند. دوستان زیاد پیدا میکنی، آنها تو را به خاطر زحمتکش بودنت دوست میدارند و حرمت میکنند. تو تمام عمر از روی قاعده عمل میکنی، اما اگر حق گپ رو گوییم تو ترسانچکی با ضربه های زندگی تاب ناورده ای. از سطح دل تو از قرار براری میترسی. در حقیقت باشد تو میخواستی که غلبه کنی، ولی ترس مغلوب شوی ترس و وهم مغلوب شوی زورتر برامدم که این نظر به شهدی غلبه می باشد. در دلت فقط به تو معلوم است که تو ترسیده ای. تو خواستی که از خطر ایمین باشی، دورتر باشی. باز از نو نگاه های ما به هم برخوردن. معلوم می شود که شما می خواستید که مرا فشار آورید، پرسیدم من. همین طور هم گفتم ممکن. تبسم کرده گفت پدری ثروتمند، ولی من میخواستم که کمی به تو مزه های و قله های حیات را، زندگی را بچشانم. این چخل، پرسیدم من. شمایان بچه ها اولین کسانید که از من چخل پول کار کردن را پرسیده اید. با اختیار من زیاده از 150 نفر کارکنان کار میکنند و یگان نفری آنها یگان مراتبه از من نپرسیدند که چطور من پول کار میکنم و درباره پول کار کنی چرا میدونم. با آنها از من فقط کار و ماهانه لازم است و خلاص، نه علم و نه دانش درباره پول. برای همین هم آنها سالهای بهترین خود را برای پول صرف میکنم و خودشان نمیفهمند که با کی برای چی کار میکنم. من آرام نشسته با دقت او را گوش میکردم. وقتی که مایک گفت که شمایان چطور پول کار کنی را دانستن میخواهید، من برای شمایان کورسی آموزشی فکر کرده برآوردم که خیلی به حیات، به زندگی، به حقیقت نزدیک باشد. من از سر تا شام و شما در این باره گپ زنم هم از دو سر شما آن را درستتر هیچ چیز را نمیفهمیدید. برای همین هم قرار دادم که بگذار همین خیل کنیم که به شما ضربه ها زده شود تا که شمایان فهمیدن و شنیده توانید. انا برای همین هم فقط 10 سنتی مزد می دادم برای یک ساعت کاریتان. چخل دست باید گیریم از اینکه برای 10 سنت به یک ساعت کار کردن، پرسیدم من. یا اینکه این خصیصی شما می باشد که از حساب مهنت بچه ها را استعمال میکنید. همین خیر. پدری ثروتمند از تحت دل خنده کرد و گفت تو باید نقطه نظر خود را دیگر کنی. اکنون بس کن و همه چیز مرا گناهکار کردن را فهمیدی. اگر تو فکر کنی من باعث مشکلات تو هستم، تو باید من را دیگر کنی. ولی اگر فهمی که مشکلاتت در خودت هست، تو خودت را باید دیگر کرده کنی و این را کرده میتوانی. چیزی را آموزی و عاقل‌تر و بزرگتر شوی. بسیاری ها گمان دارند که در دنیا همه دیگر میشوند و فقط آنها نه، ولی من به تو میگویم که خود را دیگر نمودن خیلی آسان است.
نسبتی تغییر دادنی دیگران، نسبتی دیگر کردنی دیگران. نه نفهمیدم، گفتم من به همه مشکلاتت مرا گناهگار نکن. جواب داد پدری سروتمند. کمی طاقتش تاق شد. آخر شما همگی 10 سنت ماهانه میدید کن. پدری سروتمند تبسم کرده پرسید از این کار تو یگان چی آموختی؟ خصیص بودنی شما رو فهمیدم. پیشخند زنان گفتم من انا میبینی تو فکر میکنی که مشکلاتی تو من هستم. گفت پدری سروتمند ها اینان همین خیر. خیر اگر تو باز آینده هم همین تا فکر میکنی پس هیچ چی رو از خود کرده نمیتوانی. اگر تو فکر کنی که همه مشکلاتی تو در من است پس تو چی رو انتخاب میکنی؟ اگر شما معاش من رو زیاد نکنید، به من با حرمت مناسبت نکنید و به من پول کار کردن رو پول یافتن رو ناموزانید من میروم. خیلی خوب گفتی، جواب داد پدری سروتمند. بسیار آدمان از کار میروند و در جستجوی کاری نو، جایی نو، امکانیت های خوب و ماهانی کلام میشوند. آنها فکر میکنند که کاری نو یا اینکه ماهانی کلام همه مشکلات آنها را حل میکنند، ولی در عمل، در حیات، در زندگی نه همه وقت این طور میشوند. پس کدام کار مشکل نیها را حل میکنند؟ مگر همین 10 سنت را بگیری و خرسند شده گردی؟ گفتم من. پدری سروتمند تبسم کرده گفت همین خیلی شخصانی هم هستند که میدونند که معاششان کم است، به خودشان و اهل آیلشان نمیرسند، ولی امید میکنند که ماهانه زیاد میشوند. بعضی ها باز در جای دویوم یا سیوم هم کار میکنند. من به فرش خانه نگاه کرده موندم و فکرم من اکنون گپ های پدری سروتمندم را فهمیده استادم. من دیده استادم که وای من را با زندگی، با مزه حیات آشنا کرده استاد. در آخر من سرم را برداشتم و پرسیدم پس کدام چیز مشکلات ها را حل میکنه؟ من این به انگشتش و سرم آیسته زده گفت وای چیزی را که در موبین هر دو گوشهایت هست. انا همین وقت پدری سروتمندم با من نقطه نظری خودش را، طرز فکرانیش را فهمانده داد که وای از دیگر کارکنان و از پدری فقیر من تماما فرق میکرد. همین نقطه نظر و فکرانی عقلانی او بود که در آخر او را شخصی از همه سروتمندترین گوایا و امریکا گردانید. ولی در عین زمان پدری فقیر من که معلومات های خیلی بلند و علمی داشت همه وقت و مشکلات های مالیوی مبارزه می بود. همین نقطه نظر اساسی بود. پدری سروتمند همیشه بارها تکرار و تکرار می گفت که کمبغلان و میانحالان برای پول کار می کنند. سروتمندان باشند پول را مجبور می کنند که برای آنها کار کنند. من انا همین را درس اولین حساب می کنم. در همین صبح آفتابی شنبه من به نقطه نظری نو شناس شدم، تماما دیگر از آن که پدری فقیرم به من آموزانده بود. در این 9 سالگی من دیدم که دانش خود را به من هر دو پدرم هم دادن میخواهند. هر دو هم میخواستند که من آموزم، ولی با ترس های هر خیله. پدری فقیرم میخواست که من هم از پی او روم و میگفت که پسرم من میخواهم که تو دانش خوب گیری، بهاهای اعلی گیری و آینده کار خوب و معاش بلندی را در یگان شرکتی کلان و نامدار صاحب گردی. فقط شرطی از همین که در آنجا امتیازها باید زیادتر باشد. اما پدری سروتمندی من میخواست که من ماهیت و مضمون پول را آموزم و از درست از پی آن شوم تا که پول برای من کار کند. پدری سروتمندی من درس یکم خود را دوام داد. من خرسندم که تو از آن که من 10 سنتی مزد دادم خفه شده و من تندی کردی. اگر تو غضب‌آلود نمی شدی و با خرسندی می گشتی من باید گویم و اقرار شوم که تو را آموزانده نمی توانستم. می فهمی برای آموزش حقیقی قوه، حرارت و خواهش سخت ضرور است.
قهر و غضب یکی از قسمهای این فرموله می باشد. وقتی که سخن آیدی پول می رود، بسیار کسان می خواهند که مشکلات نکرده راه بیخف و آسان آنها را نه خواهششان بلکه ترس اداره می کند. کسی که راه بیخف و بیخطر می جوید پس آنها را ترس اداره می کرده است. برای همین هم آنها کارهای کموز را هم انتخاب میکنند. پرسیدم من. ها جواب داد پدری سرور من. بعضی ها میگویند که من کارگران را استثمار میکنم. برای آنکه من از کارخانه های شکر استحصال کننده و از دولت کمتر پول میدیم. من فکر میکنم که آنها خودشان را خودشان استثمار میکنند. این از حساب ترسیدنشان میباشد. آیا شما معاش آنها را زیاد کردنی نیستید؟ پرسیدم من. برای چی؟ پول بسیار هم مشکلات آنها را حل کرده نمیتواند. یک بار به پدری خودت نگاه کن. وای پول خیلی کلان کار میکند. ولی باز هم همه خراجات هایش را پوشانده نمیتواند. بسیاری ها پول زیاد گرفته خراجات هایشان را زیاد میکند. انا برای چی؟ شما با من با یک ساعت 10 سنتی حق دادید. تبسم کرده گفتم من. این یک قسمی دست میباشد. درست تبسم کرده گفت پدری ثروتمندم. تو میفهمی پدری تو در مکتب و دانشگاه با بهای اعلی خوانده دانش عالی درجه را به دست آورده است و کاری بلندی معاشش بلندی را صاحب گرده است. ولی تا حال مشکلات پولی دارد. برای آنکه در مکتب و در دانشگاه ها به وی عاید معاملات های پولی و مالی هیچ کس درست نامزنده است. بر زمین وی فکر میکند که باید برای پول شده کار کردن لازم است. شما این طرف حساب نمی کنید؟ من پرسیدم. اصلا ها نه جواب داد پدری ثروتمندم. اگر تو خواهشی برای پول کار کردن داشته باشی می توانی در همین مکتب عمومی خونی. آنجا این کار را خیلی خوب می آموزانم. ولی اگر خواهی که پول برای تو کار کند این را به تو من می آموزانم. اگر حقیقتا تو این را آموختن خواهی. مگر نه همه از عهده این میبرن؟ پرسیدم من. نه جواب داد پدری ثروتمندم. عادتا برای پول کار کردن و آموختن آسان تر است. اگر که ترس و حراس داشته باشی. نفهمیدم گفتم من. تو از حاضر کلات رو گرنگ نکن. فقط در خاطر داد که بسیاری کسان کارشان را از حساب ترس و وهم سختتر میدارن. اساس آن که آنها همه خراجات های انداز و دیگرها را پرداخت کرده نمیتوانند. باز اساسی آن که پول کمی میکنه نمیرسه. این پاداش همان کسب را از خود میکنه و غلام پول میگردونه و همچنین شده از خوجینانشان ناراضیگی میشوند. اما آموختن آن که چخیل باید کرد که پول برای تو کار کنه این تماما چیزی دیگر است. پرسیدم من. البته دیگر گفت پدری ثروتمندم. ما خاموش نشستیم و در بیرون صوفی با صفای گوای زیبا می نمود. دوستان من انا حاضر به بازی بیسبال سر کردم. ولی از چی باشد که من خیلی خرسند بودم که برای با 10 سنتی با 1 ساعت کار کردن راضی شدم. من پای می بردم و حس می کردم که البته حرکت کرده آن چرا که می خواستم می آموزم که دوستانم در مکتب هیچگاه نمی آموزم. تو برای آموزش تیاری؟ پرسید پدری ثروتمندم. البته من تیار گفتم من با تبسم. من به وعده‌ام وفا کردم. تو را از دورتر به آموزش تیار کردم گفت پدری ثروتمندم. در 9 سالگی تو علاقه پای برده استاده که چطور پول کار کردن را آموختن ممکن. اکنون همین ماه آخر را با 50 ضرب کن و تو میفهمی که بسیار شخصان و چی کار تمام اون مشغولن. نفهمیدم گفتم من. تو خودت را چطور حس کردی وقتی که نوبت انتظار میشدی تو با قبول من در اومدن؟ باری اول برای کارگری و باری دوم برای زیاد نمودنی ماهانه احساسی بد حس میکردم. جواب دادم من. اگر تو برای پول شده کار کنی حیات تو هم خیلی همین خیل میشود که بسیاری ها همین خیلند. گفت پدری ثروتمند. تو خودت را چه خیلی که حس کردی میکردی وقتی که خانم مارتین
با ایوازی کارد با تو سه تنگه می دو. با نظرم این خیلی کم می نمود. نو چیزی بود. من از این نومیت شده بودم. گفتم من. انا دیدی اکثریت کارکنان انا همین خیل حسیات دارم. خصوصا وقتی که از معاش آنها باز همین انداز ها را براورده باز هم کمتر می شود. تو به هر حال خوشتالی هستی که همه این معاشت را 100% گرفتی. شما گفتم می خواهید که اکثر کارگران همه این معاش خود را پوره نمی گیرند. حیران شده پرسیدم من. خدایا البته گفت پدری سروتمندم اول دولت سهم خودش را می گیرد. چطور این کار کرده می شود؟ پرسیدم من. از حساب انداز ها اگر تو مهنت کنی و مبلغ گیری از تو انداز گرفته می شود. اگر تو صرف و خراجات کنی البته انداز می سپوری. اگر پول جمع کنی از آن هم انداز می سپوری. و حتی اگر وفات کنی از آن هم انداز گرفته می شود. سبب چیست که مردم اجازت می دهند که از آنها دولت انداز گیرد؟ پدری ثروتمندم تبسم کرده گفت ثروتمندان اجازت نمی دهند. این را فقط فقیران و میانه حالان اجازت می دهند. من گرم می بندم که از پدری تو زیادتر درآمد دارم. ولی پدری تو اندازها را از من دیده خیلی زیادتر می سپرد. این چه خیلی می شود؟ گفتم من 9 ساله که از این سخنها را نفهمیده بودم. برای چی آدمان اجازت می دهند که دولت به آنها همین خیل مناسبت کند؟ پرسیدم من. پدری ثروتمند آهسته آرامانه به من نگاه کرده ایستاده به من گفت تو برای آموختن تیار هستی. من سرم را با علامت رازگی جنباندم. چخیلی که من گفتم باید تو چیزهای زیادی را یاد گیری آموزی. شخصی که میخواهد که پول برای وی کار کند باید تمامی عمرش آموزد. بسیاری ها حتی در کالج ها 4 سال میخوانند و با همین آموزشی آنها قد میگردد. من فهمیدم که آموزشی من باید تمام عمر دوام کند تا که بسیارتر دانم. بسیاری ها عموما به این مشغول نمیشوند. آنها به کار میروند. ماهانه میگیرند. اندازها را میسپرند. تمام. و گفتی با آنها حیران میشوند که مشکلاتشون کم نمیشود. بغیر از این آنها فکر میکنند که اگر پولشان زیاد شود آنگاه همه مشکلات های آنها پسی سر میشود. ولی آن نمیدانند آنها که سبب اساسی این نداشتن معلومات مالیوی پولی درست می باشد. می فهمی مرا؟ گفته پرسید پدری ثروتمند. پس معلوم می شود که مشکلات پدری من هم همین که وی معلومات خوبی آید پول و مالیه نداره. پرسیدم من. می دانی گفت پدری ثروتمندم اندازها این حصه خورده برای آموزش اون که چی طور پول برای تو کار کنه می باشد. امروز من می خواستم فهمم که مبادا خواهش چی بودنی پول را دانستن گم نشده باشد. بسیاری ها این خواهش را ندارند. آنها می خواهند که خوانند، متخصصان خوب شوند، کار خوبی به خودشان معقولی را پیدا کنند و پول کلان کار کنند. بعدتر یکان وقت آنها را بیدار می شوند و می فهمند که مشکلات پولی دارند. به همین دیگر از کار دست نمی کشند. این قیمتی همان است که آنها فقط برای پول کار کرده می توانند و خلاص. ولی آموختن آن را که چطور کردن لازم با کدام راه که پول برای آنها کار کند این را دانستن نمی خواهند. خیلی تو حالا هم می خواهی که همین چیز را آموزی؟ پرسید پدری ثروتمند. من سر جنبانده رازگی خودم را بیان کردم. خیلی خوب گفت پدری ثروتمندم. این خیلی باشد به کار رو. اکنون من برای کارت به تو پول نمیدیم. چخیل حیران شدم من. چخیلی که فهمیدی. هیچ چیز نمیدیم. یعنی پول نمیدیم. مثل پیشتره تو هر شنبه 3 ساعتی کار میکنی. ولی معاش نمیگیری. تو گفتی که برای پول شده کار کردن نمیخوایی. برای همین هم من به تو پول نمیدیم. من به گوشهای خودم باور نمیکردم. من آیدی این مسئله با مایک گفزنان کردم و راضی شده کار کرده استوده است. اکنون رو با من خلال نرسون. از پی کار چم. آخر این نوعدالتانه است. فریاد زدم من. شما باید یکان
معاش دادنتون لازم. تو خودت گفتی که آموختن میخوای. اگر شما اگر این را حاضر نامازی پس کلان میشوی و مانند همان زنها و مردهایی که در قبولگاه دیده بودی میشوی. آنها برای پول کار میکنند. امیدوارند که من آنها را از کار نمیرانم. یعنی که به مانند پدرت پول زیاد کار میکنی ولی این به همه خراجات نمیرسد. باز فکر میکنی که اگر باز زیادتر کار کنی پول کار کنی آنگاه مشکلاتت حل خواهد شد. اگر تو همین را خواهی پس باز مثل پیشتره به دستت کار میکنی. یعنی که میتوانی مانند بعضی ها شکایت کنی که ماهانت کم و از کار روی. یعنی که جای کار خود را دیگر کنی، از دیگر جای کار جویی. خیر آخی من چیکار کنم؟ گفتم من. پدری سروتمند آهسته با کلام توخ توخ زده گفت این را استفاده بر، با کلات کار کن. اگر تو با کلات کار کنی عقلت را درست کار فرموده توانی. بعد تو به من مینداری بیان میکنی، رحمت میگویی. تو کلانتر میشوی و انسانی سروتمند میشوی. من هیچ باور کرده نمیتونستم که مرا فریب داده ایستادن. من برای تلاش زیاد نمودن ماهانم آماده بودم ولی باید اکنون بی پول کار کنم. پدری سروتمند باری دیگر به کله من با انگشتانش آهسته زده گفت امکانات قلعه را استفاده بر، اکنون رو از پی کارت شد. درس یکم، سروتمندان برای پول کار نمی کنند. من به پدری فقیرم یگان سخن آیدی معاش ندادن نگفتم و این را درست نمی فهمید و من خودم هم که خیلی خوب فهمیده نمی توانستم چخیل بوای می فهمانده باشم. با 3 هفته ما با مایک 3 ساعتی روزهای شنبه رفته بیموز کار کردیم. کار ما سبک بود و من به کار عادت کرده موندم. فقط حیفا که از بازی بیسبال مانده بودم و هم دیگر مجله های خریده نمی توانستم. هفته 3 پدری سروتمند به دکان آمد و به دکان در آمد و به خانم مارتین سلام علیک گرم و جوشانه کرد. از کار بار دکان پرسان شد و از یخدان 2 دانه یخماس گرفت. پول آن را پرداخت کرد و من و مایک را نزدش خوند. بچه ها رفتیم یک همراه پیاده سیروگست کرده بیاییم گفت. پدری سروتمند ما از کوچه گذشته از نزد میدان بیسبال بازی گذشته با یک استول پلاستیکی اطراف نشستیم. پدری سروتمند یخماس ها را به ما داد و پرسید خیلی کارها چخیر؟ بیجانه حالمون خوب گفت مایک. من هم با علامت رضاگی سر جنباندم. آیا اگر چیزی نو آموختید؟ پرسید پدری سروتمند. ما با مایک به دیگر نگاه کرده موندیم. کتفا را در هم کشیده جوابی رد دادیم. چخیر کرده خود را از دامهای مانعه های زندگی رها کرد. این طرف باشد گفت پدری سروتمند. شما باید اکنون فکر کردنتون ضرور است. حاضر در پیش شمایان یکی از درس های اساسی زندگی حیات ایستاده است. اگر شمایان همین درس را به خوبی از خود کرده توانید پس شمایان می توانید آرام و آسوده زندگانی کنید. ولی اگر از خود کرده نتوانید پس چون خانم مارتین و دیگران که اینجا بیسبال بازی میکنند شما هم باقی میمونید. همه آنها بسیار کار میکنند ولی معاش کم میگیرند. جای کار خود را محکم داشته میگردند. هر سال 1 مرتبه با 3 هفته رخصتی مهنتی میروند و بعضی ها 45 سال خدمت نفقه ناچیزه میگیرند. اگر آینده همین خیله به شما پسند باشد من معاش شما را تا 25 سنت به 1 ساعت بلند میکردم. آخر این شخصان همه کارکنان خوب و مهنت دوستند. نخواد شما آنها را مسخره کنید؟ پرسیدم من. پدر سروتمند تبسم کرده گفت خانم مارتین به من هم چون مادر میباشد. ممکن سخنهای من دغلتر باشند ولی من میخواهم که به شما چیزی اساسی را فهمانم. من میخواهم که
جهانبینی شمایان را وسیع گردانم تا که شمایان بعضی چیزهایی را که دیگران دیده و فهمیده نمیتوانند شمایان ببینید و فهمید. بسیاری ها همان دامهای با آنها برای آنها گذاشته شده را نمیبینند و به آن دامها میافتند. ما با مایک گوش کرده فهمیدنی میشتیم که تا به معنی سخنهای پدری سروتمند دام رویم. در حقیقت خیلی دغلانه گفته شد و ما حس میکردیم که وای بسیار هم میخواهد که ما آنچه که بسیار به ما ضرور است آن را با پررگی فهمیده توانیم، فهمیده گیریم. پدری سروتمند از نو تبسم کرد. نخواد که 25 سنت به یک ساعت شمایان را به وجد نارد. این پول خوب است و این را شنیده مگر دلتان تستر نمیزند؟ من سرم را جنبانده نگفتم، اما دلم از این 25 سنت به وجد آمده بود. این پول برای من پول خیلی کلانی بود. خیلی مالش، من به شمایان به یک ساعتی کارتان یک دلاری میدیم. با خنده فریبیانده گفت پدری سروتمند. انا بعد این دلی من سخت به تپیش در آمدن گرفت. کمچخل آوازی درونیم مرا میگفت روزی شو، روزی شو، روزی شو. من به گوشهای خودم باور نمیکردم ولی خاموش ایستادم. خوب بیایید من به شمایان دو دلاری به یک ساعتی کارتون میدیم، گفت پدری سروتمند. مغز سری من و دل من 9 ساله از هیجان قریب ترکیده بود. آخر این سال 1956 بود و دو دلار برای یک ساعت مرا از همه بچه سروتمندترین روی عالم میکرد. این خیلی پولو حتی به خواب شبم هم ندر آمده بودم. من خیلی میخواستم که هگویمو راضی شوم. علاقه من برای خود ویلسیپیدی نو، دست پوشک های نوی بیسبال را پیش نظرم میامدن و در نزد دوستانم با افتخار میگردم. اساسیش جیمی و دیگر با بچه ها اصلا ها به حال ما نمیخندن و ما را فقیر بچه نمیگوین و باز هم خود را داشته توانسته خاموش استادم. یخماز آب شده از بین انگشتانم شاریده به زمین میریخ. در دست من فقط چوبچه آن باقی مانده بود. یخماز شکلدی من را در زمین مرچه ها نوش جام میکردن. پدری سروتمند به ما دو پسرچه را به ما دو پسر بچه ها نگاه میکرد. ما باشیم چشمان ما را کلان کلان کشده با حیرت به دهان او و به خود او مینگریستیم و خیلی خوب میفهمید که ما خود را چطور حس کرده استادیم و همچنین میدانید که در دل همه انسان ها هم جای سست و ضعیفش است که آن را خریدن و به طرف لازمی گرداندن ممکن است و باز آن را میدانید که باز یک قوه به قوت و توانای پرقدرت هست که یگان قیل پول هیچگاه آن را خریده گرفته نمیتواند. پرسش اساسی آن بود که کدام از این قوه ها در وجود انسان با قوتتر و پرقوتتر می باشند. این امتحان بزرگی بود. خیلی خوب، من راضیم که به یک ساعت به شمایان 5 دلار دیم. همین دم یک باره در وجودم تغییرات به عمل آمد. پیشنهادی به ما شده از حد زیاد عالی همتانه بود، کمی خنده‌آور هم می نمود. در سال 1956 فقط به بعضی از کلانسالان میسر میشد که به یک ساعتی کاریشان 5 دلاری مزد گیرند، ولی به زودی من هیجانم را پس کرده توانستم. مو آرام گشته به طرف چپ گشتم تا که مالک را ببینم. وای هم خیلی با دقت به من نگاه میکرد. قسم ضعیف و سستی دلی من آرام گشت و قوه بزرگ و توانا پرقدرت در دلی من غلبه کرد که اصلا ها خریده و فروخته نمیشد. این قناعتمندی از آن بود که در عصبهایم و در دل من آرامی و باوری کامل به هستی من حکمران بود. من میدونستم که حالت مایک نیست عیناً همین خل بود. میدونید گپ در آن است که گفت پدری سروتمند، بسیاری ها را خریدن ممکن اگر نرخ بلندتر پیشنهاد کنی. این از آن سبب است که در همه انسان ها
قوهی کلانی ترس و حراس و خصیصی موجود است. اولش ترسی حراس اویدی بیپولی کس رو مجبور میکند که کس سخت محنت کند و وقتی که ما مثل معاش گیریم آنگاه خصیصی میخواد که ما اویدی چیزهای خوب و ضروری فکر آنها با فکر آنها شویم که با پول خریده میشود و شخص با چرخ زندگی افتیده میموند. من پرسیدم چقدر چرخ زندگی؟ پدری ثروتمند گفت آنها هر صبح از خواب میخیزند و بکار میروند، اندازها را میسپرند، باز روز دیگر از خواب میخیزند و باز بکار میروند و باز اندازها را میسپرند. انا همین خیر زندگی انسانها را همیشه ترس و وهم و خصیصی اداره میکنند و آنها زیادتر پول پیشنهاد کنید، آنها باز هم تیزتر در این چرخ دویدن میگیرند، خراجات هایشان را زیادتر نموده باز هم از پی دویدن میشوند. انا همین را من چرخ زندگی مینامم. باز یکان راه دیگر هست؟ پرسید من. ها گفت آیسته پدری ثروتمند، ولی این راه را فقط کمی از آدمان برای خود میکشوند. این کدام راه هست؟ باز پرسید من. من امیدوارم که شما همراه من کار کرده آموخته این راه را میفهمید. انا برای همین هم من به شمایان را بیپول کار فرمودم. اقلا به ما فهمانید که چیکار کردن لازم. گفت مایک آخر ما مانده شدیم. خوب شده است. قدم اولین این گفتن حقیقت است. مایان دروغ نگفتیم. گفتم من نگفتم که شمایان دروغ گفتید. گفت پدری ثروتمند نه. من گفتم که حقیقت را گفتن ضرور است. گفت پدری ثروتمند حقیقتی چرا؟ پرسیدم من. درباره آن چی که شما چی احساس دارید و این احساس خود را به دیگران گفتنتان شرط نیست، بلکه به خودتان اقرار شوید. شما گفتن میخواهید که همون شخصانی که در این باغ استراحت دارند، همچنین خانم مارتین و همین خدمتگارانی که شما میبینید این کار را نمیکنند؟ پرسیدم من به این شک دارم. گفت پدری ثروتمند به جای آنکه آنها آیدی بیکارمونیشان از ترس و عراض فکر میکنند و خلاص، آنها به این طرز خود زندگی خود مبارزه نمیبرند. به جای آنکه با عقلانه رفتار درست کنند به ترس و عراض داده میشوند. وقتی که آنها اقلا $2 یابند، خرسندی و خصیصی باز آنها را به پیش میبرند. آنها به جای فکر کردن اندیشه کردن از روی احساساتشان عمل کردن میگرند. مایک گفت معلوم میشود که احساساتشان به بالای عقل غلبه میکند و از روی آن عمل میکنند. درست، جواب داد پدری ثروتمند. آنها به جای آن که فکر و اندیشه کنند، برعکس به احساسات خود تسلیم میشوند و درباره دیگر یگان چی فکر هم نمیکنند. آنها از ترس به کار میروند و فکر میکنند که پول همه ترس های آنها را برطرف میکند و در عمل این خیل نمیشود. ترس و حراز آنها را بدام گرفتار میکند، یعنی کار میکنند و پول میگیرند و امید میکنند که ترس و وهم گم میشود، اما این همین خیل دوام کردن میگیرد. میلیون ها آدمان از این ترس و وهم ها شبها خوابشان نمیبرد. پول حیاتی آنها را اداره میکند، ولی آنها این را تصدیق کردن نمیخواهند. پول مالک روح و جان آنها میگردد. پدری ثروتمند خاموش شد که ما به گفته های وی درستتر سرفهم رویم، آنها را فهمیم. من و مایک همه گفته های او را خوب گوش کردیم. ناخواست به خاطرم آمد که من تا حال هیچگاه فهمیده نمیتوانستم که برای چی کلان سالان همیشه سراسیمه بکار میروم و فکرم اونقدر آنجا خوشنون نیستم، ولی به هر حال کیمچی آنها را هدهه میکرد تا که تیزتر از پی کار شده و جای کارشان روم. پدری ثروتمند دید که ما به قدر امکانمون گپای او را فهمیده ایستادیم. گفت من میخواهم که شمایان بچه ها به این دام ها نفته. انا برای همین هم من میخواهم که به شمایان درستر آموزانم، زیرا پولدار شدن این مسئله را حل نمی کند. چقدر حل نمی کند؟ پرسیدم من. بله حل نمی کند. من حالا به شمایان آیدی خواهش و آرزوها نگفتم. بعضی ها
اون رو خصیصی یا تمام میگویند ولی به من باشد این رو خواهش و ارزو گفتن معقولتر است. هر انسان رو عموما همه شخصان هم طبیعتا خواهش و ارزوهای بهتر و زیباتر و عجایبتر رو داشتن خاص است. انا همین برای اجرای خواهش و ارزوها باز یک سبب پول کار کردن سبب می باشد. آنها می خواهند که پول زیاد کار کنند و همه خواهش هایشان را اجرا کنند. ولی لذت و فراغتی که با پول به دست می آید پاینده نیست. اما انسان ها می خواهند که لذت و فراغتی باز هم بیشتری بیشتر و بلندتر را آرزو کردن می گیرند. برای همین هم آنها زیادتر و سختتر مهنت می کنند. ولی پول این مسئله ها را آنها را حل کرده نمی تواند. آیا برای ثروتمند دون هم چنین است؟ پرسید مایک. آره همچنین برای ثروتمندان هم، گفت پدری ثروتمند. حقیقتا بسیار ثروتمندان از روی خواهش و ارزو ثروتمند نه، بلکه از روی ترس می باشند. آنها فکر می کنند که پول آنها را از ترس فقیرشوی نجات می دهد. انا برای همین هم این زیادتر از آن هم پول جمع کردن می گیرند و آنها اکنون از ترسی از دست دادن بایگریشان می ترسند. من دوستان زیاده دارم که پولای کلان دارند و ولی باز کار می کنند. من آدمانی رو می دانم که میلیون های زیاد پول دارند ولی از ترسی زیاد می کشند که این حتی در دوره فقیری این خیلی عذاب نمی کشند. آنها از ترسی از دستروی دارایشان همیشه در ترس و حراس زندگانی میکنند. آنها از ترسی از دست رفتن خانه های کلانشان، ماشین های قیمت بهایشان، زندگانی شاهانه شان که پول با آنها داده است میترسند. بسیاری آنها مشکلات های روحی و عصبی دارند. پس آدمانی فقیر خوشبخترند؟ پرسیدم من. نه من این خیلی فکر نمیکنم، گفت پدری ثروتمند. نبودن خواهش و عوض با پول هم به روحی آدم هم تاثیر میرسوند و هم خواهش های زیادی پولدار شدن به آدم تاثیر میرسوند. همین وقت گویا مخصوص باشد که از نزد ما گدای گذشت و در نزد قطعه پرتاب های استاده آن را به هر طرف کفتن سر کرد. ما به کارهای وی نظارت میکردیم. پدری ثروتمند از همیانش دلار را برآورده گدای را به نزدش خواند. این گدا پول را دیده تیز به نزد پدری ثروتمند آمد و پول را گرفته منتداری زیاده نموده از این بختی رسیده خود را در آسمان هفتم حس کرده تیز برگشته رفت. این هم از بسیاری کارمندان و کارگران من فرق ندارد، گفت پدری ثروتمند. من با آدمان زیاد وا میخورم که میگویند من به پول هوس ندارم، ولی با برابر این به یگان کمبودی 8 ساعت در کار میکنم. عملها نیشان مخالف یک سخنهایشان است. اگر به پول خواهش نداشته باشند پس برای چی کار میکنم؟ من سخنهای پدری ثروتمند را گوش کرده استاده از حیات عائله خودم، از سخنهای پدرم که بارها تکرار میکرد که من به پول هوس ندارم، من برای آن کار میکنم که کار خود را دوست میدارم. پس ما چی کار میکنیم؟ پرسیدم من. باید توپوره نیست کردنی ترس و هم ما برای پول کار نکنیم. نه، گفت پدری ثروتمند. این بیهوده وقت گذرانی است. احساسات ها با همه ما ضرورند، زیرا آنها ما را انسان میکنند، انسان زنده. شمایان باید که به خودتان راستش را درباره احساس هایتان گوید و این احساسات ها را نه به ضرر خود بلکه برای فایده خودتان استفاده برده توانید. ممکن که کمتری دیگر فهموتر کرده گوید، التماس کرد مایک. خب سرتان را بیهوده درد نکنید، وقتش آید شما همش را به خوبی نقص فهمیده میگیرید. حاضر باشد از بالای احساس هایتان نظارت کنید. بسیاری ها پی نمیبرند که همه فکر و عقیده های آنها را احساسات ها اداره میکنند. شمایان باید به احساسات داده نشده خودتان فکر درست کردن را باید آموزید. ممکن باشد به مثال بیاره تا که درستر فهمیم، گفتم من.
البته جواب داد پدری ثروتمند. فرض کردیم شخص میگوید که من باید کار پیدا کنم. این اون را نشان میدهد که وای شخص را احساسات اداره میکند. این احساساتی که از ترس بی پول ماندن پیدا میشود. آخر در حقیقت به آدمان پول ضرور است. چون که آنها باید پرداخت های اندازه ها را اجرا کنند. باز به دیگر جاها پول لازم است. گفتم من. البته تبسم کرده گفت پدری ثروتمند. من فقط گفتنی هم که بسیار وقت احساسات ترس و هراس فکر و عقیده ها را اداره میکند. نفهمیدم. گفتم گفت مایک. این طور باشد به این مسئله از طرف دیگر نگاه میکنیم. گفت پدری ثروتمند. اگر تو بی پول ماندن از بی پول ماندن ترسی تو نباید کارکاوی کنی که تو صاحب $2 شوی. بجای این باید به خود سوال دهی که آیا با این کار همه این مسئله های و مشکل های پسی سر می شود یا نه؟ من فکر می کنم که نه حل نمی شود. کاری که حلی کوتاه مدت رو نی مشکلی هاش رو مشکلی های دراز مدت رو حل کردنی باشد این نادرست است. آخر پدری من دائما می گوید که نقص خون بهاهای خوب و علا گیر. آینده به خودت مناسب کاری دائمی و ماهانش بلندی رو صاحب کردیم. گفتم من همه میفهمم. من خیلی خوب میفهمم. تبسم کرده گفت پدری ثروتمند. انا همین خیلی مسئلیت ها اکثریت شخصانی میدین که این برای بسیاری ها موفقیت میباشد. ولی این مسئلیت ها رو همون شخصانی میدین که خودشان احساسات ترس و حراس دارن. ان اخترش اون است که پدری من از ترس چونین مسئلیت ها میدین. پرسیدم من. ها گفت پدری ثروتمند. وای بسیار میترسد که تو پول کار کرده نمیتوانی و شخصی برابر حقوق جامعه شده نمیتوانی. من رو درستر باید فهمیده توانی. پدرت رو خیلی درست میدارد و برای تو خوشبختی میخواهد. میخواهد که تو شخصی بابرار رو موفق شوی. من هم حساب میکنم که آموزش و کار شرط و ضرور است. اما آنها از ترس و حراس باید آزاد باشند. باید آنها را خلاص کنی از ترس و حراس. اساس کار است که ترس مجبور میکند که در مکتب نقص خونی و یا به کار بر وقت‌تر روی. خب شما به ما چی مسئلت میدید؟ پرسیدم من. من میخواهم به شمایان از قوه پول استفاده بردن را آموزانم. این بجای آن است که اگر در پیش پول ترسی لیکن این چیز در مکتب ها آموزانده نمیشود. اگر شما یا این را نموزید پس غلامانی پول میگردید. در آخر سر من مفهوم و مضمون این سخنهای عجایب را به فهمیدن سر کرد و بسیار میخواست که حقیقتا ما به مسئله های پول چخورتر و وسیعتر شناسیم و آن را دیده توانیم فهمیم. آن چرا که خانم مارتین و وایبرین ها در این عالم دیده نمیتوانند و نمیفهمند ما باید فهمیده توانیم. و مثال های دقل را گفته باشد هم ولی من این سخن های او را تمام عمرم در خاطر می داشتم. همان روز در حقیقت جهانبینی و فهمیش من خیلی وسیع و با قوت گردید و من به فهمیدن سر کردم که چقدر دم در سر راهی بسیاری شخصان پنهان شده است و همه آنها از این دوم بیخبرند. اساس کار اون است که همه ما کار میکنیم. فقط این کار ما در درجه های هرخیله است. دوام داد پدری ثروتمند. من بسیار میخواهم که به شمایان بچه ها امکانیت دهم که شمایان از دوم های گذاشته شده گذاشته توانید. یعنی احساس ترس و حرارت را برطرف کنید. احساسات های خود را به فایده خود کاربست کنید. نه بلکه به ضرر خودتان باشد. انا برای همین هم من شمایان را آموزانده استادم. من نمیخوام که به شمایان پول زیاد کار کردن را آموزانم. این کار شمایان را از ترس و از خواهشت آهستان آزاد نمی کند. اگر شما شخصانی پولدار شوید و لیکن احساسات خود و خواهشهایتان را به خود مطیع کرده نتوانسته باشید آنگاه شما همچون غلام گرانبها باقی میمانید. خیلی چخیل از این دوم خود را نجات دهیم. پرسیدم من سبب اساسی فقیری و یا نادانی و مشکلی هم
مشکلی های مولوی هم این ترس و هراس نادانی است، نه اقتصادات و نه دولت و نه ثروتمندان. آدمان به دام ها میافتند و از ترس و هراسشان نادانی هایشان مطیع آنها میشوند. انا برای همین هم بچه ها به مکتب روید، خونید و من به شما چخیل کرده بدام نافتادن را راه های خوبش را میاموزانم. همین تا آیسته آیسته قسم های این معما پیدا شدن گستن. پدری عالم من سبب منصب بلند شد، صاحب منصب بلند شده باش بود، ولی هیچگاه آموزشگاهی با او نگفته بودند که با پول و با ترس و هراس چخیل مناسبت کردن ضرور. چخیل از بالای ترس و هراس غلبه کردن را نگفته بودم. من اکنون فهمیدم که من از هر دو پدرهایم چیزهای ضروری زیادی را برای زندگی ضروری را، ولی خیلی هم گوناگون را فهمیده گرفته میتوانم. پدر، شما اساسا درباره ترس و هراس از بیپولی گفته گذاشتید، ولی آیا فکری پولدار شدن چخیل با خواهش پولدار شدن ما تأثیر میرساند؟ پرسید مایک. شمایان چخیل احساسات پیدا کردید وقتی که من با شمایان معاش بلندتر پیشنهاد کردم؟ شمایان فرق کردید که چخیل خواهش شما خیلی هم زیادتر شد. ما با روزگی سر جنبانده تصدیق نمودیم. شمایان با احساسات داده نشده خود را داشته توانستید و فکری درست کردید. این چیزی خیلی ضروری است، ولی ترس و هراس و بخیلی و خصیصی باشد، اینها به همه انسان ها تا آخر عمرشان باقی ماندن میگرند. انا برای همین هم از همین دقیقه سر کرده شمایان باید احساسات و فکر و اندیشه ها را برای فایده خود برای استفاده برده توانستن کار کنید. در بسیاری ها ترس و وهم و بخیلی بر ضرر آنها کار میکنند. انا از همین جای نادانی سر میشود. ترس و هراس خواهش آدمان را مجبور میکند که تمام عمر از پس معاش و امتیازها دووتاس کرده گردند و خودشان نمیفهمند که این احساسات آنها را تا به کجاها میبرد. این به همان خر مانند است که عرابه را میکشد. برای آنکه خوجینش در پیش بینیش سبزی را با کلتک بسته نگاه میدارد و خر باشد برای خوردن همان سبزی و پیش میدود، پگاه برای این خرک با سبزی نوی پیدا میشود. شما گفتنید که من همان لحظه که به خودم دست پوشک های نوی بیسبالی، قندهای ارخله و بازیچه ها را تصور کردن، این هم مانند همان سبزی خر بود مگر؟ پرسید مایک. ها، گفت پدری ثروتمند. وقتی که تو کلانتر شده بازیچه های تو قیمتتر می شوند، یعنی ماشین نو، کشتی، خانه کلان و دیگر چیزهای قیمتبها را هوس می کنی، انا آن وقت دیگر می شود. ترس و هراس شخص را مجبور می کند که از روی احساسات عمل نماید. انا در همین است دوم. پس چی باید کرد؟ پرسید مایک. ترس و هراس و خواهش چی نادانی را می آورد. انا برای همین هم شخصانی ثروتمند باز هم ثروتمندتر می شوند. ترس آنها زیاد می شود. پول این سبزی است. اگر خر حقیقت را می فهمید، ممکن که از پس سبزی نمی تا. پدری ثروتمند به فهموندن سر کرد که حیات انسان ها مبارزه نادانی با دانایی است، یعنی تاریکی با روشنی است. ما هر دقیقه هر روز قرارهای قبول میکنیم که چیزی نوی رو قبول کنیم یا اینکه نکنیم. کدام وقتی که انسان چیزی نو رو نآموزد و خودش رو نآموزاند، پس وای نادان و گمراه شدن میگرد، باقی ماندن میگرد. شمایان همین رو باید فهمید که به مکتب رفتن ضرور است. باید خونید. شمایان باید در مکتب خونده یکان کسب رو باید آموزید و شخصان برابر حقوق جامعه باید شد. و همه ساخت جمعیتی البته معلم و دختران، استاها، رسامها، آشپزها تا
تاجران، پلیسای ها، دکتر خاموش کننده ها، افسران و دیگر کسب های ضروری همیشه لازمند. در مقطع ها کادر ها به همین اختصاص ها تیار کرده می شوند تا اینکه جمعیت ما ترقی کند و به پیش رود، گفت پدری ثروتمند. اما افسوس که برای بسیاری ها مکتب سرشوی آموزش نیو بلکه ختم آن می باشد. خاموشی حکمران گردید. پدری ثروتمند تبسم کرد. در همان روز نه همه آن چیزی که وای به ما گفته بود من پورا فهمیده نتوانستم، ولی خیلی که در حیات با استادان بزرگ می شود از سخنهای او سالهای زیاد من آموختم. من امروز به شما بعضی چیزها رو دغلتر کرده فهمانیدم، گفت پدری ثروتمندم، ولی این سبب کلانی دارد. من می خواهم که شما همه وقت این صحبت امروز را در خاطرتون نقش بندید و در خاطر داشته آن را به یاد بیارید. من می خواهم که شما خانم مارتین را، خر را با عربه از خاطر نبرارید. هیچ وقت از خاطر نبرارید که ترس و وهم و خصیصی و بخیلی شما را بدان میکشاند. اگر در وقتش عقل و فهم و فراست خود را درست اداره کردن نتوانید. این چیزهایی که من گفتم دغلی نیست، ولی اگر تمام اون با ترس و حراس و خصیصی و بخیلی یکان ارزوی خود را عملی نکنی، انا این دغلی است، انا این بیشرمی است. با عرق ریزان کار کرده فکر کردن که پولی کلان کار کرده چیزهای دلخواه خریدن این دغلی می باشد. نصف شبی از خواب بیدار شده وقتی که عرق خنک زیر می کند فکر کردن که خدایا اگر من اندازها را سپرده نتوانم این بسیار هم بد است. حیاتی که آن را مقدار معاش اداره می کند این حیات نیست. شخصانی که فکر میکنند که کار مهنت با آن حالت بی‌خطری را خودشان را فریب میدهند. من میخواهم که شمایان از همین دام ها امین باشید. من دیدم که چقدر حیات آدمان را پول اداره میکند. شمایان اصلا با این کار راه ندید و خواهش میکنند نگذارید که پول ها حیات شمایان را اداره کنند. با زیر ستال ما توب غلیده اومد. سری ثروتمند آن را برداشت و با بازینگران پرتافت. چقدر نادانی با خصیصی و ترس علاقمند دارد، پرسیدم من. خصیصی و ترس و حراس از آن است که بسیاری ها درباره پول خیلی کم می دانند. من هم مثلا طبیب وی می خواهد که پول زیاد داشته باشد، زیرا اویلش را باید تامین کند و از همین سبب مبلغ خدمت رسانیش را بلند کردن می گیرد. طبیب که نرخ را برداشت پس خدمت طبی برای همه قیمتتر می شود. این از همه زیادتر به فقیران ضربه می زند، چون که آنها مبلغ زیاده برای سلامتی صرف کرده نمی توانند. نرخ را حقوق شناس ها هم می بردارند و یک بار معلمان هم نرخ را بلند برداشتن می گرند. پس انداز ها زیاد می شود. انا همین خیلی رفتن می گرد. تقریبا فقط به فکر من به قریبی ها فرقی بین میان ثروتمندان و فقیران چنان چقوری کلان پیدا می شود که یک بیسر و سامانی کلان را اون باعث می گردد و ممکن است که یک تمدن بزرگ نیست شود یا اینکه دیگر شود. انا از همین خیلی فرقیت های کلان بین پولداران و بیپولان همه تمدن های بزرگ تنزل یافتند، از بین رفتند. امریکا همین راه را پیش گرفته است و تصدیق می کند که تاریخ تکرار می شود. برای آن که ما از تاریخ نمی آموزیم، این فقط روزها و نامها را در خاطر می داریم، ولی ماهیتش را مضمونش را نمی فهمیم نمی آموزیم. آیا نرخها را بلند نکردنشان لازم است؟ پرسیدم من. در جمعیت پیشرفته که با راهبران عاقلش همیشه کار میکنند باید نرخ ها پس شوند. انیکترست این فقط در تئوریا نظریه ها نرخ های از ترس و از نادانی ها خصیصی ها بلند میشوند. اگر در مکتب ها به آدمان آیدی معاملات پولی خود پول تعلیمات درست داده میشود آنگاه در مملکت نرخ ها هیچگاه بلند نمیشودند. اما مکتب ها آدمان را برای پول کار کردن میاموزند، ولی برای قوه پول را استفاده برده توانستن عموما آموزانده
نمیشود. مکتب تجارت چی؟ حیران شده پرسید مایک. آخر خودتون مگر به من مسیحیت نداده بودید که در آن مکتب تجارتی خونم. ها گفت پدری سروتمند. ولی مکتب های تجارتی متخصصان تقریر میکند که از ماشین پول حساب کنک کمتر فرق میکند. خدا نگه دارد که این خیلی متخصصان شرکت ها را اداره کنند. آنها فقط رقم ها را قطار کرده نوشته میتوانند و کارگران را از کار خارج کردن و کارخانه را مفلس کردن میتوانند و خلاص. من این خیلی کارها را خیلی خوب میدونم، زیرا در کارخانه من هم همین خیلی شخصان هستند. آنها فقط عاید کم کردن خراجات ها و برداشتن نرخ ها فکر میکنند و خلاص. پول را حساب کرده توانستن هم ضرور برای همه میباشد. پس چیکار کردن لازم است؟ پرسید مایک. آیا راه های برآمدن از این راه هست؟ احساسات های خود را برای آموختن و فکر کردن استفاده برید. وقتی که شمایان بچه ها بار اول بر احساسات خود غالب شده، یعنی برای بیمعاش کار کردن راضی شده، من فهمیدم که شمایان شخصان آینده دار می باشید. وقتی که من به شمایان پول های کلام پیشنهاد کردم و شما موقعتان را دیگر نکردید، از راهتان نگشتید، من خیلی خوب فهمیدم که فکر کردن را آموخته اید و احساسات ها داده نشده اید. این قدم اولینی بهترین شمایان می باشد. سبب ضروری این قدم چیست؟ پرسیدم من. انا این راست را خود شمایان خودتان فهمیده گرفتنتان ضرور است. اگر شما این را آموختن خواهید، باز هم همراه من به جای سفر کنید که آنجا همه می ترسند. اگر شمایان با من روید، پس از فکر آن که برای پول کار کردن خلاص می شوید و همین خیل کردن را یاد می گیرید که پول برای شما کار کند. و کجا می رویم؟ اگر به شما رویم برای آموختن، از شما راضی شویم، آنگاه از این به ما چی می رسد؟ پرسیدم من. آنچه که برادر خرگوش گرفت، آزادی از دست خوسی پخالی. آیا در حیات همین خیل جو هست؟ پرسیدم من. ها گفت. این جویست که ترس و حراس و خصیصی ماست. آزاد شدن این، یعنی درست فهمیدن ترس و حراس خود، مبارزه بردن با خصیصی ها، بخیلی ها، سستی ها، بی ارادگی ها می باشد. انا همین، اگر از همین ها رها شوی، فقط با عقل و فهم درست استفاده برده، فکری خوبی رو، ضروری رو انتخاب نمودن لازم است. فکر خوب را انتخاب کردن؟ پرسید مایک. ها گفت پدری سروتمند. این بجای با احساسات داده شدن، فکر درست را گرفتن، بجای آن که هر صبح تازان از پی کار شدن، اول فکر کردن ضرور است که آیا با همین کارمان همه این مشکلی ها، مسئله ها حل می شود و پس سر می شود یا نه. بسیاری ها گرچنده که کار به دلشان زده باشد هم برای پرداختن انداز ها مجبورند با کار روان. آنها در اسیری خوصه های پخالی هستند. انا برای همین هم من میگویم که فکرهای خود را تحلیل نمودن ضرور است. این را چطور کردن ممکن؟ پرسید مایک. انا همین را من به شمایان میاموزانم. من به شمایان به جای تیز کافی را با نوشیدن و با کار دویده رفتن، طرزی جدا کرده گرفتن فکرهای درست را میاموزانم. در سر بسیاری ها فقط یک فکر، این ایلوجه کرده پرداختن انداز ها را در وقتش بجاست آوردن، حیات آنها را پول اداره میکنند. آنها وقت ندارند که فکر کنند، از پگاهی به کار میروند. چخیل فکرهای احساسات هایشان را از فکرهای فایدناک فرق کردن ممکن است؟ پرسید مایک. خیلی آسان، گفت پدری سروتمندم. بعضی ها همیشه گفتم میگیرم که ها ما باید کار کنیم، یا اینکه همه بایها را باید محکوم کنیم، یا من به دیگر کار می روم و باید ماهانه بلندتر گیرم، یا اینکه این کارم به من معقول است. ولی یگان کسی آنها نمی گوید. ممکن است که من یگان چی را درستتر نفهمیده استاده باشم. ممکن راه هم نادرست باشد. انا همین سخن امکان نمی دید که ما به احساسات داده شویم و فکر کرده قرار درستتر براریم. ما از نو به دکان برگشتیم. در راه پدری سروتمند فهمونید که سروتمندان در زندگی پولدار می شوند و پول برای آنها
کار میکنند. آنها برای پول کار نمیکنند. وقتی که ما با مایک از قرقاشیم تنگه ها میساختیم، فکرانی ما به فکرانی ثروتمندان خیلی نزدیک بود. مشکلات آن بود که این نمود کارها در قانون من کرده شده بود. پول سازی را فقط بانک های دولتی کرده میتوانند و خلاص. و فهمانده بود که راه های زیادی پولیابی قانونی موجود است و درباره نظام پولی امریکا گفته گذشت. از آن پریشان بود که قرب دلار پس می شود. در اول قرب بلند داشت، ولی بحران های پی هم قرب آن را کاهش داده استادند. اگر این حالت ها رخ داده استند، از این فقیران و میان حالان که به پول اعتماد کامل دارند، از بیخوب شوی پول و مفلس شوی کارخانه ها ضرر کلام می بینند. آنها همیشه فکر می کردند شرکت، کارخانه یا که دولت آنها را حمایه میکنند، ولی آنها تومه این بحران ها میگردند. همان وقت ما بچه ها از این سخن ها نه همش را به پرگی فهمیده نمیتوانستیم، ولی با گذشت سال ها ما به معنای اصلی و حقیقی و قدر و قیمت آنها را فهمیده توانستیم. دیده توانستن آن چیزهایی که دیگران آنها را دیده نمیتوانند. پدر ثروتمند و ماشینش سوار شده ایستاده گفت: شمایان کارتان را دوام دادن گرید. هر چقدر که تیزتر شمایان معاش را فراموش کرده توانید، همان قدر زندگی برای شمایان آسان شدن میگرد. عقلهایتان را کار فرموید. بی معاش کار کرده ایستاده میبیند که مغز سری شمایان و شمایان میفهماند که چخیل کرده شمایان میتوانید پول دار شوید. شمایان خودتون میفهمید که این برای دیگران دست نارس است، گرچه که در تگی بینیشون باشد هم آن را نمیبینند و نمیفهمند. اکثر آدمان از پای جای کاری خوب و معاشی بلند میباشند و به دیگر فکر و خیال آواره نمیشوند. اگر شمایان با یکان امکانیت خیلی قلعه و مساعد روبرو آید، آنگاه یک عمر دیده توانستن و همین خیله فرق کرده توانستن در خاطرتان ابدی میماند. وقتی که شما این را صاحب گشتید، من باز یک چیزی نوی دیگری را به شمایان میاموزانم. اگر همین درس ها را به خوبی از خود کنید، آنگاه شمایان میتوانید که از دام اساسی در حیات گذاشته شده بی خطر گذاشته رفته میتوانید. ما با مایک از دکان چیزهای خود را گرفته با خانم مارتین خیر خوش نمودیم و باز با همون کرسی چند پیش نشستمون برگشته، باز خیلی فکرانی و محاکمرانی کردیم. باز دو هفته دیگر ما به فکر و خیال ها و مکتب رفت آمدیم و روزهای شنبه به کاری بی معاشمون رفت آمدن گرفتیم. در آخری هفته دویان من به خانم مارتین خوشباشی کرده رفته ایستاده، چشمم به مجله های کودکانه افتاد. اگر با 30 سنت راضی می شدم، حالا این مجله ها رو می خریدم. فکر کردم من وقتی از کار برآمده رفتن، من دیدم که خانم مارتین مقاوی مجله و ژورنال ها رو جدا کرده گرفته، باقی مانده ورق های آنها رو به قوطی پرتاب می پرتافت. من از وای پرسیدم که اینها رو چیکار میکنه. خانم مارتین فهمونید که این مقاوه ها را فروشنده مجله ها می گیرد و این ورق ها را به پرتاب ها می پرتوید. فروشنده پس از یک ساعت می آید و مقاوه ها را می برد. گفت: وای، ما با مایک توقت کرده باز یک ساعت دیگر صبر کرده استادیم. وقتی که فروشنده آمد، من از وای پرسیدم که ممکن باشد ما همین ژورنال های کهنه شده را گیریم. ممکن. گفت: وای، فقط و شمایان در دکان کار نکنید و این ژورنال ها را باید به فروش نمانید. ما در حال راضی شدیم. شمایان شریکان تجارتی بودن ما را در خاطر دارید. ما همین روز آن را از نو برقرار نمودیم. ما گوشی خالی را در تخانه مایک انتخاب نموده به آنجا همه ژورنال و مجله ها را جمع کردن گرفتیم. به نزدیکی ما کتابخانه مجله های خود را برای دیدن و استفاده بردن آغاز نمودیم. به صفت کتابخانه‌چی ما خواهر مایک را که علاخان بود ما کرا کردیم
وای به هر یک بچه که برای تماشا می اومد 10 سنتی پول می گرفت. کتابخانه هر روز از ساعت 14:30 تا 16:30 کار میکرد. خوانندگان کتابخانه می توانستند که در ظرف 2 ساعت چقدر که توانند کتاب و مجله ها رو خوانند، تماشا کنند، استفاده برند. اساسا بچگان همسایه از این خرسند بودند که در 2 ساعت می توانستند از 4 تا 5 تاگی مجله رو تماشا کنند. خواهری مایک کتابی خوانندگانی با کتابخانه آمده استاده را دفتری حساباتی را تشکیل کرده بود و از پای آن بود که مبادا بچه ها مجله ها را با خودشان نبرند. از این کار ما با مایک در ظرف 3 ماه هر هفته به مقدار 9 دلار و 50 سنتی کار کردیم. ما به خواهری مایک برای کاری یک هفته اینش 1 دلاری می دادیم و اجازه داده بودیم که تا که مجله ها را بی پول خواند تماشا کند، ولی وای اساساً با دستیارکنی خودش بند بود. ما با مایک موافق وعده در هر هفته روز شنبه به کار می رفتیم. همچنین ما یکم مجله را نمی فروختیم. ما خواستیم که فیلیال کتابخانه را کشویم، ولی چون خواهر مایک مانند کتابخانه‌چی کتابدار عاقل یافته نتوانستیم که به وای پول را باور کردن شود. انا همین طرف ما باری اول با مشکلات کادرها، یعنی یافته نتوانستن کارمند درست و باوری بخش روبرو شدیم. بعد 3 ماهی کارمان در کتابخانه زنازنی شد و آنجا اوباشان از محله های دیگر آمده بودند. پدری مایک تکلیف کرد که ما این کارمان را بس کنیم. همین طرف تجارت ما در این جاده پایان یافت و ما هم از این بعد در روزهای شنبه به کار نرفتیم. پدری سروتمند خیلی خرسند بود که ما درس اول را به خوبی از خود نموده توانستیم. ما توانستیم که پول را مجبور کنیم که برای ما کار کند. کار کتابخانه را سر کرده ما خوجین مولوی گردیم که از یگان کارده وابستگی نداشتیم. از همه اساسیش آن بود که گرچند ما خودمون کار نکنیم هم تجارتمون به ما پول کار میکرد، فایده میآورد. پول برای ما کار کرده ایستاده بود. پدری سروتمند معاش نداده باشد هم، ولی خیلی زیادتر از معاش بلندتر به ما حق گذاری کرد.